مسئولین فعلی شبیه پیمانکارای تخریب میمونن. شاید دلش بخواد پیمانکار ساختن بشه، ولی چون شغلش پیمانکار تخریبه، در تخریب حرف نداره. تو تخریب فرهنگ و هنر کشوری به این غنی بودن وقتی تو موفقی، یعنی واقعا مخرب گردن کلفتی هستی. هنرمندی که از زندان مستقیم اومده بیرون و برای نهاد خونده. مصادره به مطلوب کسی که هنوز توی مردم حرفی برای گفتن داره، میخواد اخلاقو بسازه، میخواد فرهنگو بسازه. این نتیجهش. گویی یه آرتیست اگه از جوینتش صحبت نکنه، از کوکائین صحبت نکنه، از دراگ صحبت نکنه، از الکل صحبت نکنه، اصلا کار جلو نمیره. هر چقدر عجیب غریب‌تر، وایرال‌تر. پشت برخی از این عمل‌ها فکر هم نیست. نخون، اون کارو بکن، این کارو بکن. شما با دختر خودتونم آیا اینجوری این زورتون میرسه به اون دختره که رفته کانادا، دختر خودت که رفته کانادا این حرفا رو بزنی؟ میری روی استیج آدمایی رو میبینی که ما یک نوت سالم تو حنجره نداره، یه دونه. همونطوری که یه وزیری که اقتصاد این مملکت رو 50 سال میندازه عقب میشه وزیر، اینا هم همونجوری میشن خواننده. من دارم دوربین رو روشن میکنم، رو سرتون کنید. چرا؟ چون دارم ذیل فلان قوانین تو پلتفرمی دارم کانتنت تولید میکنم که غیر قانونیه طبق همون قوانین. من اونی که این برنامه رو تولید میکنه نمیفهمم. اول از اینجا شروع کنیم که چرا رپ؟ چی شد که اصلا رفتی سمت رپ؟ فکر میکنم مثلا حرفایی نگفته‌ای تلمبار شده که باید فکر میکردم به واسطه کم سن و سال بودنم که چی میخوام بگم. شعر شدنش هم باعث میشد بیشتر فکر کنم و همین که منو به فکر بیشتری وادار میکرد که قافیه بچینم برای اون همه حرفای تلمبار شده جذاب شد و همینطور خب اون موقع یه جورایی ترندم بود، یعنی مدم بود. رپ تو آمریکا داشت توی دوره طلاییش به سر میبرد، آرتیستای خیلی باحالی بودن و خب یه جوونی که توی جوان که چرس کنم، یه نوجوونی که توی تهران با اون امکانات اون موقع که حالا خودت یادته که مثلا برمیگرده به دوره اواخر راهنمایی اوایل دبیرستان، اینقدر همه چی بسته بود با کاست و سی دی و اینجور چیزا جابجا میشد، انگار که چون دسترسی نداشتیم به اون همه به اصطلاح دیتایی که امروز دسترسی داریم بهشون، خیلی ارزشمندتر میشن. بخاطر همین یه سی دی رو انقدر شاید گوش میکردیم که از بر شیم و من همینجوری چون از بر شده بودم میتونستم، احساس میکردم میتونم بخونم و همینجوری هی بهش علاقه‌مند شدم تا اینکه یه گروهی موسیقی مورد علاقه من و تمام وجود یعنی دوستش داشتم و تولید میکرد که اسمش لینکین پارک بود که راک و رپ رو با هم دیگه تلفیق کرده بود و من عاشق این فیوژنه بودم و شروع شد دیگه، یعنی شروع کردم خیلی جدی‌تر. کاراتو که دنبال میکنم احساس میکنم که موسیقی برات فقط ابزار بیان نیست. یعنی من احساس میکنم یه مدل زبونه که خودتو باش تعریف میکنی. احساس میکنم یه من درون داری که با اون معمولا صحبت میکنی و برام جالبه که بدونم مثلا چه جوری شد که شکل گرفت برات. یعنی کی موزیک برات شد پلتفرم اصلی بیان؟ ببین موسیقیه برای من این شکلی پیش اومد که میگم چون توی خلوت من آدمی بودم که معمولا یه گوشه‌ای پیدا میکردم بشینم، از جمع خجالت میکشیدم تو سن خیلی کمتر. بعد که یکم بزرگترم شدم تونستم دوستای مدرسه پیدا کنم، خیلی برعکس اون چیزی که تو خونه بچه بودم شدم یه آدم قلدر مبصر کلاس میکردنم که نزنم سر بچه ها رو بشکونم، اینجوری بودم و همه چی عوض شد انگار. نمیاد اینایی که میگی. آره نه خب میگم دیگه باز عوض شدم دیگه، هی در حال تغییرم و من انگار که یه چیزی درونم هست، یه همون منی که گفتی درون من داره زیست میکنه، یه کودکیه که نیاز به مراقبت ویژه‌ای داره که هر دوره‌ای این مراقبت رو من به طوری که بلوغ امروزم میسنجه دارم مراقبت رو انجام میدم. یه زمانی با گوشه‌گیری بود تو سن کم، توی مدرسه با قلدری بود و با خشونت بود، بعد این خشونت به اوجش رسید توی سنی 22 سالگی، بعد کم کم یکم نرمتر و فهیمتر شد و تا امروز که 30 خورده سالمه تبدیل شده به یک رها کردنه، یعنی کودک رو رها میکنه. اتفاقا خیلی هم دیگه مراقبش نیستم،
میذارم زمین بخوره، میذارم اذیت شه، میذارم برنجه، به خاطر اینکه فهمیدم که با رنج اونه که من نهایتاً به اون چیزی که میخوام میرسم که به بلوغ، حالا اگه بشه گفت. بعد میذاری هر چی که دلش میخواد بگه الان یا نه؟ تو خلوتم آره، ولی بعضیاشو سلکت شده، یعنی انتخاب شده میذارم به اشتراک با مخاطبا، ولی همشو نه. چون مثلا من یه روحای عجیب غریبی دارم که هر کسی نمیدونتش. مثلا شاید فقط همسرم و مثلا خانواده‌ام هم حتی نه، شاید فقط همسرم میدونه. یا مثلا یه بچه‌ای میشم که باور نکردنیه. چون جلوی میکروفون سخته قاعدتا، باید کنترلش هم بکنی. پس یعنی خود سانسوری میکنی؟ نه، یه بخشی ازش در کنترل منه. اون میتونه هر کاری دلش میخواد بکنه. خب من میتونم انتخاب بکنم که اون کاری که اون داره میکنه، همین الانم داره میکنه تو وجود من، آیا به تو نشونش بدم یا نه. از دریچه خودم اون خودشو سانسور نمیکنه، در درون من رهاه. ولی تو ویترین قرارش نمیدی؟ نمیده همش، نه. چیا رو بیشتر تو ویترین قرار نمیدی؟ ببین چیزایی که برام خیلی ارزشمندن، چیزایی که خیلی برام ارزشمندن قرار نمیدم معمولا. یعنی نه اینکه ترس از قضاوت شدنش داشته باشم، اما احساس میکنم که مال منن، یه منیت داره، یه مالکیت داره توش، یه خودخواهی داره توش که جنس خودخواهیش جنس جذابیه برام. برای همینم خب به معرض نمایش نمیذارمش، تو ویترین قرارش نمیدم. اینو برای این نظرت پرسیدم چون اصلا مسئله خودسانسوری رو از اینجا شروع کردم که موزیک توی ایران، اصلا کلا رسانه توی ایران درگیر سانسور شدن هست. خب بله. رپ فارسی هم همیشه زیر این تیغ بوده. بله. و شاید یکی از دلایلش اینه که حرفایی که تو بقیه سبک‌ها نمیشه راحت زدش رو تو رپ میزنن. بله. ولی تو این مسیر فشار هم هست دیگه، هم از بیرون درگیر فشار میشی، هم از داخل درون خودت درگیر فشار میشی. بعد هنرمند مجبور میشه بین صداقت و امنیت یکیشو انتخاب بکنه و این کشک پیدا میکنه. با یه نویسنده اتفاقا صحبت میکردیم در رابطه با سانسور، به این موضوع منشن کردم، اینکه وقتی شما درگیر یک ساختاری هستی که برات سانسور میکنه همه چیز رو، مدینه فاضله اون ساختار اینه که شما قبل از این که اثرت رو ببری بهش بدی، خودت سانسورش بکنی. مدینه فاضله تر میشه اگر به اون نقطه یک هنرمند و یا آرتیست رو برسونه که تو حین فکر کردن قبل از نوشتن خودت رو سانسور بکنی. یعنی بدونی که خب من اگر اینو بنویسم به مشکل میخورم، اگر اونو بنویسم به مشکل میخورم. بنابراین بین این صداقت در هنر و حفظ امنیت باید یکیشو انتخاب بکنه. با این موضوع چه شکلی یک رپر آندرگراند کنار میاد؟ ببین من بخوام بهت بگم، من هیچ وقت خودم رو توی اون طرز تفکر سانسور نکردم. هر حرفی دلم خواسته، هر چیزی که دلم خواسته به اشتراک گذاشتم. هزینه‌هایی هم برام داشته، هزینه‌هاشم پرداخت کردم. تو سودای قهرمان شدنم نبودم هیچ وقت. یه مشکلی از نظر خودم اتفاق افتاده بوده و از نظر خودم و توی صفحه شخصی خودم اینو اومدم عنوان کردم، یا توی یکی از موزیکام اومدم اینو عنوان کردم. تو این زمینه سانسوری وجود نداشته برای شخص خود من. ولی اگه سوالت این شکلی باشه که آرتیست های دیگه چجوری با این قضیه کنار میان، عمومیت دارم میدم. اول میخوام بپردازم به کل جامعهتون و بعد به خودت ببین بپردازم. چون آخه رپ فارسی یه جامعه خیلی کوچیکیه، خب خیلی کوچیک، مخصوصا تولید کننده هاش. مخاطبینش هم خب قشر خیلی کمی از جامعه رو در بر میگیرن، برخلاف ادعای خود فعالین حوزه رپ. شاید 1 تا 2 میلیون نفر ما ایرانی داشته باشیم که هی هم ازشون کم میشه با توجه به اینکه نسل جدید تعدادشون کمترن. مخاطبای رپ فارسی هم داره رو به افول میره کم کم به نظر من. چون از یه سنی به بعد رپ محض یا هر موسیقی رو به عنوان محض دنبال کردن از خارج از منطقه یه آدمی میشه که به بلوغی رسیده به نظرم. به خاطر همینم اگه بخوام اونجوری نگاه کنیم قضیه رو، ببین سانسوره فقط مسئله نیست، سانسوره کوچکترین مسئله ایه که ما باش درگیریم.
یعنی رپ فارسی یه قسمتی خیلی کمیش سانسور تونسته روش احاطه پیدا بکنه، چون معمولا بدبویه بوده و اون پسر بده بوده که رسما چون با مجوز کار نمیکنه. قاعدتا وقتی با مجوز کار نمیکنه، آره، و حتی به نظر من یه روزی هم اگه بخواد با مجوز کار بکنه، اون کسی که کوتاه میاد فقط رپ کنه نیست، یعنی اون نهاده که سانسور میکنن باید کوتاه بیاد، چون اصلا اگر اونجوری نباشه که همین فاجعه‌ای که سر پاپ اومده و سر اشعار جدیدی که از توی سازمان‌های نهادهای حکومتی میاد بیرون به اسم موسیقی و شبیه به موسیقی هم نیست، تبدیل به اون میشه، یعنی تبدیل میشه به یک کاله مبتذل، یک کاله مبتذل دم دستی. نه الان هم ابتذال توی رپ فارسی هست، ولی یک سطحی ترین ابتذال رو موقعی میگیره که تن به اون سانسوره میده. پیشم اومده برام، البته نه اون ابتذالی که مد نظرته، ولی این که میگی حتما اون نهاده باید کوتاه بیاد، پیش بسیار اومده برای من هنرمندی که از زندان مستقیم اومده بیرون و برای نهاد خونده. آره. و بعد اون اثر اصلا خنده داره، یعنی اصلا تو گریه داره. از کارم از گریه گذشته است بدان میخندمه، یعنی اونقدر خنده داره. و به نظر میاد که نهاده اونجا کوتاه نیومده ها. و بعد اگه نیومده هم بعد برای من عجیبه که چرا انقدر راحت میتونه توی جامعه رپ بین تولید کنندگان رپ اینقدر راحت میتونه اون نهاد یارگیری بکنه. آخه رپ خیلی میگم خیلی کوچیکه و خیلی هم جزءه از این کلی که به این فاجعه ها گرفتار شدن. یعنی من میخوام به صورت کلی بگم که به جزء برسیم. به نظر من مسئولین فعلی شبیه پیمانکارای تخریب میمونن. پیمانکار تخریب نمیتونه بسازه. میدونی چی میگم؟ شاید دلش بخواد پیمانکار ساختن بشه، ولی چون شغلش پیمانکار تخریبه، در تخریب حرف نداره. یعنی مثلا تو تخریب فرهنگ و هنر کشوری به این غنی بودن وقتی تو موفقی، یعنی واقعا مخرب گردن کلفتی هستی. یا مثلا از اون طرف محیط زیست با اون ثروت زیست بوم های مختلف در کشور وقتی به این روز میفتی، یعنی تو واقعا مخرب خوبی هستی. ولی هر موقع دست به ساخت میزنه، مثل حالا کمپانی‌های خودروسازیش در عصر فعلی و خیلی چیزای دیگه، و حتی همین بحث سانسور، این یه مدل ساخته دیگه، میخواد اخلاقو بسازه، میخواد فرهنگو بسازه و این نتیجهشه. ابتذال در ابتذال در سطحی ترین و حجم ترین حالت ممکن. خب برای همین حالا یه پر این قضیه به رپ فارسی هم گرفته دیگه، چون رپ فارسی هم دور از این، یه جدا از این جامعه که نیست، قسمتی از همین پیکره هست، قسمتی از همین پیکره جووناست، ذائقه جووناست و دارن تو همین، اکثرشون حالا الان که دیگه رفتن از ایران، ولی منی که هنوز تو ایران دارم زندگی میکنم و یه سری از آرتیستای دیگه که دارن تو ایران زندگی میکنن، خب ما هم داریم زیر همون، میدونی، چتر تخریب داریم زندگی رو میکنیم و به نظر چتر نه، اون دوست داره بهش بگی بیرق احتمالاً. خب ولی واقعیت اینه که چتره، حالا دیگه بیرق بود ها، داره چتر میشه، چتر دیگه داره بسته میشه، چتره نمیدونم. حالا من تو امیدوارم که این اتفاق بیفته. من تو حوزه‌ای که واقعا توش صاحب نظر نباشم یا صاحب فکر نباشم سعی میکنم اینجوری نظر ندم. خب ولی چیزی که متوجه شدم، میدونم که اینا پیمانکارای تخریب بودن و تو کارشون هم واقعا خوبن. خب اینو میدونم، ولی اینکه ازشون بخوای، از یه پیمانکار تخریب بخوای بسازه نتونه بسازم، باز من بهش خورده‌ای نمیگیرم. متوجه چی میگم؟ جوهرش اصلا رو تخریب بوده. حالا این دیگه بهش دادن، حالا یه چیزی رو خواستن تخریب کنه، خوب تخریب کرده، حالا بهش چیزی دادن بسازه، نشستن دارن حاجو هی از این ور اون ور وام میگیرن، آخر سر یه چیزی درست میکنن که از اون تخریبه تاثیرش بدتره. واقعا با ذکر کردی فعال محیط زیست، من یه مهمون داشتم توی برنامه، با هم صحبت میکردیم در رابطه با اتفاقاتی که افتاده. یه جایی از گفتگو این موضوع رو منشن کرد که از خیلی از این مسائل هم گذر کردیم، به هر حال خیلیاش حل شده ولی خب خیلیاش با این وضعیت مواجهه. بعد اونجا گفتم اتفاقا که خیلیاش حل شده، به نظر میاد مادر ما خیلی، سرزمین خیلی به ما لطف داره ها. یعنی اگه اینقدر درون مایه نداشت،
تا الان تموم شده بود. یعنی قشنگ شیره این سرزمین کشیده شده از منظر محیط زیستی، حداقل دارم صرفا تو محیط زیست صحبت میکنم. و بعد کماکان داره ادامه میده، یعنی داره جون میکنه و ادامه میده. این تو فرهنگم رخ داد. یعنی از لحظه‌ای که نهاد احساس کرد که اولا عقل کل دید خودشو و بعد این تاریخ عریض و طویل رو تغییر میخواست بده، یعنی دستوری ترجیح میداد که تغییر بده. چون کتاب تاریخ توی مدرسه میخونی، اون زمان که میخونی با اون سن و سال شاید خیلی متوجه نشی، خیلی هم علاقه نداری، اصلا خوشت نمیاد این وامونده رو بخونی که امتحان بدی، ولی بعدن که بهش رجوع میکنی جدا خیلی کتاب عجیبیه. یعنی شما کتاب تاریخ رو میخونی گویی از یک برهه‌ای به بعد ترجیح اینگونه داده شده که کل این تاریخ رو زیر و رو بکنه و بعد چینشش رو تغییر بده برسه به این نقطه که الان ما قبله عالم به حساب میایم. و این مسئله تو موسیقی هم هست. سوال من اینه که آیا جلوگیری ها و سانسورها سر جاش، پیشنهاداتی هم برای فرهنگسازی به مثلا به عنوان مثال یک رپر میشه که یعنی خب شما بیا برای ما بخون، از مواهبش هم برخوردار بشو؟ 100% میشه، بله میشه، ولی از جنس بیامال من شو، از جنس تمامیت خواهی، از جنس یک تفکر توتالیتر، از جنس یک بنیادگرایی این پیشنهاد میشه، نه از جنس یک تفاهم و یک همکاری و مصالحه با یک هنرمند. مصادره به مطلوب کسی که هنوز توی مردم حرفی برای گفتن داره، یعنی هنوز اعتباری برای خرج کردن داره که حتی اون اعتبار هم از بین بره با توجه به نوع تفکر دیدگاه اون کسایی که فعالین این حوزن. ببین توی فضای رپ فارسی من گفتم اولش اینجوری شروع کردم بذار یه ذره اصلا دستش هم بدیم. من دهه 60 ام، تو هم دهه 60 دیگه. بله. نمیدونم یا شاید من خیلی پیرم برای رپ گوش دادن که مخاطبش نیستم، نه که نباشم و گوش میدم، هر از چند گاهی گوش میدم، ولی بیشتر همون نسل‌های ابتدایی رو گوش میدم. بله. حتی آثار جدید هم از اون هنرمند نسل اولی گوش میدم. بله. کار خودتو گوش دادم، قبل گفتگو راجبش صحبت کردیم، مثلا اون ترک مهرتو گوش کردم که اتفاقا به همین موضوع اشاره می‌کردی که از کار اداری قاعدتا رپ در نمیاد. بله. و رو به کسی که قرار مجوز بده میگفتی به من چه که تو به رپ علاقه نداری. یا یاس گوش میدم، این ترک اخیرش، این آلبوم اخیرش رو گوش دادم، قبلیارم گوش میدادم، لذت میبردم. ولی انتخاب اولم برای شنیدن موزیک نیست الان، چون یه بخشیش من نمیدونم، من تخصص تو این زمینه ندارم، چون میگم مخاطبش نیستم. راجع به موزیک راک الان تا صبح با هم میتونیم صحبت بکنیم، ولی راجع به رپ نه، چون من مخاطبش نیستم. ممکنه قضاوتم بایس داشته باشه، سوگیری داشته باشه، ولی این چیزی که من الان دارم میبینم هنر فاصله گرفته. یعنی من اینستاگرامم که باز میکنم، فضایی که میبینم اینه که گویی یه آرتیست اگه از جوینتش صحبت نکنه، از کوکائین صحبت نکنه، از دراگ صحبت نکنه، از الکل صحبت نکنه، اصلا کار جلو نمیره. اگه توی ترکی به اون یکی پیله نکنه، اونو دیس نکنه، به این فوش نده، به خار مادر اون یکی گیر نده، کار جلو نمیره. و بعد جنگ و جدال‌های دائم من دارم میبینم، اصلا از ساحت هنر خارج شده، وارد اینستاگرام شده و تعداد ویویی که میگیره تو شعر هم میاد. من اینو نمیفهمم. مشکل رپ فارسی به نظر من نیست. خب الان تو گفتی مخاطب راک فارسی، خب راک فارسی چی کار داره میکنه؟ یه فقری حکم فرما شده در فضای کلی جامعه که هنرم ازش جدا نیست، که حتما رپ هم درگیرشه، دوچارشه، مخصوصا تو نسل جدید. ولی خب من اینجوری نمیبینمش که مثلا چجوری بگم، من اینجوری نمیبینمش که این نوع از ابتذال با سرکوب به جایی میرسه. خب من دنبال خیلی ذهنم شبانه روز، شاید باور نشه بعضی موقع تا ساعت 3-4 صبح گوشی کناره، همه چی خاموشه، نشستم دارم فکر میکنم با چی کار کنیم، یعنی چه راهی برای اون رفته. چون اگه بشینم ببینمشون بیشتر عصبانی میشم، شاید از رو عصبانیت
یه چه می‌دونم ریاکشنی نشون بدم که معمولا کار نمیکنه، با قوه قهریه کار نمیکنه. یکی از مشکلات اصلی الان اینه که درد وایرال شدن. یعنی قبلا همون رپ فارسی هم شاملش میشه و تمام هنرهایی که بعد از انقلاب شروع کردن به جوونه زدن، چون یه مدت طولانی ما تو دوران بعد از انقلاب اصلا هنر معنی نداشت، یعنی هنر زنده موندن بود یه جورایی. الان هم البته هست، حالا یه سری چیزا رو اضافه شده، اونم دیگه با نافرمانی هایی که انجام دادن. من اینو به صورت کلی بخوام بگم، باز اینم حاصل یک سانسور شدید میبینم، یک افراط و تفریط میبینم. یعنی نهاد حاکمیتی یک افراطی رو در اخلاق محور بودن کلام و اون تفکراتی که اونا دارن داره حکم فرما میکنه و این نافرمانی یه جایی میشه مدنی، مثلا حق آزادی پوشش و اینا، یه سری جا میشه کلامی، یه سری جا میشه نافرمانی محتوایی. ببینید چی میگم؟ میگه مقابله میشه، میگه لجبازیه. اصلا کاش که مقابله بود. اگه مقابله بود باز جالب بود، میگفتم جنگه. این لجبازیه. مثل این میمونه که الان اینفلوئنسرها رو نگاه کن، هر چقدر بددهن‌تر، هر چقدر مثلا فوش و ناموسی‌تر و نمیدونم عجیب غریب‌تر، وایرال‌تر. یعنی یه نفر مثلا میخواد بیاد جلو آینه خودش رو درست کنه بره بیرون، حالا با حال استایلش، با حال چه میدونم وضع زندگیش خوبه، علاوه اقتصادی به جایی رسیده، همه اینا اوکیه، من مشکلی باش ندارم، ولی میخواد موهاشو درست کنه، 4 تا فوش مثلا خواهر و مادر و اینا از دهنش در میاد که به خودش حتی شاید. این چیه؟ این یک نافرمانی کلامیه. چون تو چشتو توی مملکتی باز کردی که توی صدا و سیماش کلا همه داشتن اتو کشیده، توی مدرسه همه اتو کشیده، توی هر جا میرفتی انگار همه رو اتو کشیده بودن و تو اصلا اون نبودی که اونا داشتن نشون میدادن از جامعه و تو هی فرو خوردی، هی کینه شد، هی عقده شد. حالا الان جامعه هایی که پیش اومده به عنوان جامعه مجازی این اجازه رو میده که تو برون ریزی داشته باشی. اینا یه مش برون ریزی لجبازانه بر علیه اون سانسورهای شدیده به نظر من و باید صبر کنیم که این دو ملکه، ببخشید اینجوری میگم، باز شده خالیشه این چرکه، چون توی همون چرک ها یه محتواهایی نهفته است و بعضی موقع ها یه سری آدم ها اینقدر باهوشن به نظر من که میتونن از این فرصت استفاده کنن، یعنی حتی رو جریان ابتذال سوار شن و از ابتذاله هم یک کاربرد مثبت بکشن بیرون که به نظر من فعلا جاش خالیه و امیدوارم هرچه سریعتر یا آدم خلاق یا هر کسی که میتونه اینجا رو بتونه پر کنه. اونو من ندیدم. راجع به سرکوب صحبت کردی؟ نه، من اصلا معتقد به سرکوب هیچی نیستم. هر صدایی باید آزاد باشه، سخنشو بگه، به حال میتونه اگه قانع کننده باشه، اگه قدرت اقناع داشته باشه که طرفدارشو پیدا میکنه، شنوندهشو پیدا میکنه، اگه نداشته باشه که خود به خود حذف میشه. همون مسئله اینه که شنوندهش رو پیدا میکنه و شنوندهش رو داره. خیلی زیادم هستن. چجوری میشه؟ چون هم فکراش خیلی زیادن، چون سرکوبه از نهادهای بالا همیشه اتفاق افتاده. این یه جوری نافرمانی کلامیه. نافرمانی کلامی داره لج اون قدرت رو در میاره، میگه ببین من اینجوری حرف میزنم، برای اینکه لج تو در بیاد اینجوری میچرخم، اینجوری زندگی میکنم، چون تو توی دنیای واقعی به من این اجازه رو نمیدی، من تو دنیای مجازی دیگه میتونم این کارو بکنم و میکنم، مخصوصا اگه خارج از ایران باشم که دیگه خیلی راحت‌تر میتونم انجام بدم. یعنی وقتی شما میخوای فرهنگ و دستوری بسازی، هنر رو دستوری بسازی، براش قاعده درست کنی که همه برن تو این سبده بشینن، نتیجتا میشه این که تو رپ فارسی بعضی موقع کلماتی به کار میره که من مثلا که 15 سال تو این کارم میگم کاشکی این دیگه نه، کاشکی نگی دیگه این حرفا رو نزنین دیگه. باز دوباره با خودم میگم چرا؟ بذار این لجن رو تا ته خالی کنید دیگه، بذار ببینیم تش چیه. هی بگم نزن باز دوباره یه اتفاقی میفته. بذار این لجنزار ببینیم کی از توش گیاهی در میاد که یه درختی بشه که زیر سایه‌شو 10 نفر بشینن و از میوه‌اش تغذیه کنن. میدونی چی میگم؟ یعنی شرایط هم توی شرایط فوق بحرانیه در همه زمینه‌ها از جمله فرهنگی. برای همین
فوش هم قسمتشه. دریافت من ازت اینه که تو معتقدی تو از اون دستی که معتقدن که این گردابیه که داره میکشه تو، بذار تا بکشه تو تا ببینیم از اون ورش تهش که چی میاد بالا. یه چیزی تو این مایه هاره. میتونی هم البته تو اون گردابه قرار نگیری. یه گرداب بزرگیه که یک جنگل دیگه ای هم دور و برش هست. خب یعنی یه دریاچه اون وسطه که گنداب شده بود، داشت بود طوفانش همه رو خفه میکرد. حالا اون داره میره پایین، منم بیرونش نشستم، من هیچ وقت نمیرم اون داخل. تو بیرونش نشستی چون بیا بررسی بکنیم مخاطب این موزیک کیه، چه سنی داره. تو بیرونش نشستی چون در دهه چندم زندگیتی. میتونم اونا رو داشته باشم، میتونم اون مخاطبایی که الان دوست دارن رو داشته باشم، چون منی که دارم شعر می‌نویسم کاری برام نداره 4 تا فوشم توش بندازم. حالا فوش جنسی، ضد زن بودن برای من خیلی کار راحتی اتفاقا شاید خلاقانه تر از اون کسی که الان دارن انجامش میدن انجام بدم، چون اونا ریفرنساشون آرتیستای خارجی و دریک و نمیدونم اون تیپ از آرتیستاست. من میتونم خب تازه خلاقانه تر و اورجینال ترش انجام بدم. انتخابم این نیست که انجامش بدم، وگرنه حالا مخاطبش کیه؟ مخاطبشون نسل است که دورش دیوار کشیدن بهش میگن زد. اکثرشون اونن که من اعتقاد ندارم به این دیوار کشیدن. چیزی هم نمیتونیم بگیم بهشون. چرا میتونیم بگیم؟ چرا من میگم بهشون؟ نه تو رسانه به شدت برخورد میشه، میدونم چرا، البته ایرادی نداره، ولی واکنش‌های سنگین نشون میدن. من یه بار تو یکی از گفتگوها این موضوع رو ذکر کردم که نسل این جنریشن زی، نسل زد، خیلی نسبت به ما حتما هوش بیشتری دارن، قدرت آنالیزشون در لحظه پروسسشون بیشتره، از اول با تکنولوژی بزرگ شدن، خیلی امکانات داشتن، در دم دستشون امکانات داشتن، نحوه زیستشون، اصلا جهان زیستشون باعث شده که به نظر من خیلی جاها از ماها یه قدم جلو باشن. ولی نمیتونم اینا نگم که مسئولیت پذیر نیستن. نمیتونم این آمار رو هم پنهان بکنم که سر هیچ شغلی نمیمونن تو بلند مدت. نمیتونم مقوله مسئولیت و دغدغه اجتماعی رو بهش نپردازم. بله. بعد این برخورنده میشه، یعنی واکنش میگیرم که نه چرا اینجوری گفتی، چون الان اینا نوک پیکان هستن و دارن همه چیز رو میبرن جلو و خب خیلی جا هم شاید یعنی عمل درستی داشته باشن، ولی اینا رو هم میبینم که پشت برخی از این عملها فکر هم نیست. خب باید به اقتضای سنشون توجه کرد، یعنی تو این که مسئولیت پذیر نیستن. من خودمو که یادم میاد 17-18 سالم بود، من رفتم سر کار، فروشنده بودم توی یه دونه پاساژی بود، کتونی میفروختم. بعد از مدرسه فرار میکردم که برم مغازه رو باز کنم، یه همچین حالتی بود. من با خودم نمیتونم اون نسل رو مقایسه کنم، این نسلی که الان هست تو 17 سالگیشه. علت چیه؟ علت اینه که خیلی حق طلبتر و مرفه ترن، حتی در قشرهای پایین تر. امکانات دم دست بیشتره، امکانات خیلی زیاده و من اگر اون امکاناتی که اینا الان دارن اون موقع دستم بود، منم امکان نداشت پاشم برم و حالا اون رفتنه یه هزینه ای دادم، من بابتش جونم رو دادم، نمیدونم یه هزینه دادم، یه چیزایی هم یاد گرفتم، ارتباط اجتماعیم شاید بهتر شد، نمیدونم یه سری چیزا رو یاد گرفتم. اما نمیتونم بگم که اونی که الان داره تو رفاه نشسته، داره پیسشو بازی میکنه و آنلاین داره اشغالشو میکنه، رابطه‌هاش حتی آنلاین، لانگ دیستنس و این داستانه که الان تو خودشون هست، مثلا اون داره اشتباه میکنه. اگر منم امروز 17 سالم بود، احتمال میدادم حالا تا 80% 70% شبیهشون باشم. یه بخشیش هم رودوش جامعه هست. ببین الان اون کله دنیا بچه 18 سالش میشه با خیلی چیزا مواجه باید بشه. بله. یعنی باید الان مستقل بشه، به محض اینکه این 18 تموم میشه مسئولیت خانواده رسما به اتمام میرسه و او تازه مواجه میشه با ارزش گذاری. نمیخوام بکنم ولی داریم راجع به اون سن و سال صحبت میکنی، با یه سری مشکل مواجه میشه، با یه سری چالش مواجه میشه که باید حلشون بکنه. اینجا اینجوری نیست، یعنی برای ما این خبرها نیست. آخه بد شده، خیلی بد شده. اونم باز حالا همه چی نظرم تو سر حاکمیت، اونم باز قسمت زیادش مربوط میشه به حاکمیت. به نظر من فشارها وقتی خیلی زیاد میشه، خانواده ها چون میبینن بچه‌هاشون تحت فشارن،
تلاششون رو 2 برابر میکنن که بچه یه رفاهی از تو خونه تجربه کنه و خیلی وقتا تو رنجه که شکل گیری اتفاق میفته، خیلی وقتا توی سختی کشیدنه که اون آدمه میتونه فردای بهتری داشته باشه و خانواده تمام اون سختی کشیدن ها، تمام اون رنج هایی که سر راه فرزندشون هست و بر میدارن به هوای این که راحت تر باشه. ولی خب چجوری انگار که خب دارن دامن میزنن به لودگی هم فرزندشون. میدونی چی میخوام بگم؟ یعنی چون این رفاهه به لودگی میرسه دیگه، یعنی همه چی دیگه میرسه به یه چیزی دم دستی، هیچ چیزی ارزش نداره. طرف بهترین چیزا رو هم اگه دم دستش باشه دنبال یه چیز دیگه است، چون ما داریم تو جهانی زندگی میکنیم که به محض اینکه مدل 14 یه چیزی رو میخری 15 میاد، 16 رو میخری 17 میاد و میره تو اون لوپه درگیر میشه و نمیفهمه زیست چه شکلیه، اون رنجه رو نمیکشه. به تب درست میگی، مشکلاتی پیش اومده که نسل زد هم حتما مشکلاتی داره، ولی خانواده هایی که این بچه ها رو دارن کوچ میکنن خودشون کمتر از اون بچه ها، آره درست میگی، خب مقصر نیستن. و به نظر من محیط آموزش پرورش ما هم اونقدر جهانش متفاوت از جهان امروزی بچه های ما، اینقدر فاصله گرفته از جهان امروزی بچه های ما. حالا زمان من و تو ما رو به زور تو اون قالب فشار دادن، ما هم بعضی جاها دیگه مجبور بودیم که تو اون قالب خودمون رو قرار بدیم. اینا اصلا این قالبه رو اصلا حالیشون نمیشه، یعنی اصلا اون قالبه تو ذهنشون فکر اون که بخواد تو اون قالبه باشه اصلا تو ذهنش جایی نداره. و جالبیش چیه؟ قالبه از زمانی که من و تو 17-18 سالم بوده تا الان تغییر نکرده. نه قالبه صلب مونده، چارچوبه همون مونده. خب این شکاف بین آموزش، خانواده، فوش خار مادرهای اینفلوئنسرهای جذاب بدن نما، نمیدونم آرتیستایی که به قول تو کوکو فلان و اینا ضد زن بودن، این همه رو با هم میکس کن میشه خوراک اون نسل زده. من چرا باید برم خیر نسل زده رو بگیرم؟ من باید بهش بگم ببخشید اگه شرط اینجوری، یعنی من حداقل این شکلی هم ببخشید، من شاید نباید تم میدادم به اون نظام آموزش پرورش، من باید وای میستادم. خب یه چالش اینجا دارم باهات، این که تو منفعلی، تو میگی که من پسیو عمل میکنم، به نظر من این باید تا تهش بره دیگه. عذرخواهی رو اونجا نمیفهمم. نه پسیو یعنی چی؟ یعنی تو میگی این گرداب این دومل باید باز بشه و تا تهش بره. این دومل باز شده. ببین اوکی. نه تو داری حرفم اینه، تو به من میگی این کثافت باید تا تهش بره. باید نه، ببین داره میره، ببین باید بره یا داره میره با هم دیگه فرقی دارن. خب نه شما چی کار میکنی در مقابلش؟ شما جلوشو میخوای بگیری یا نه شما میگی باید بره؟ جلوی چی رو بگیرم؟ جلوی مثلا یک طغیان یه رودخونه که داره با خودش کل شهر رو میشوره میبره، کی میخواد جلوشو بگیره؟ صد میخواد جلوشو بگیره. نه خب شما یه نفر که نمیتونین جلوشو بگیری. مقولم چیز دیگه ایه، مقولم تفکره. این که تو معتقدی یعنی جزء اون دسته خودت رو قرار میدی که نمیشه جلوی این رو گرفت. من نمیگم نمیشه جلوشو گرفت، من میگم باید بهش جهت داد. میدی؟ ببین سیلابه نمیدونم از کجا اومد تو مغزم، ولی باید همون ادامهش بدم. شاید یه 2-3 دقیقه طول بکشه، عذرخواهی منو بپذیر ازم. خواهش میکنم. چون خواستی به چالش بکشی گفتم بس بذار درست با هم دیگه بگیم. این فعالا اینجوری نمیدونم. من میگم اگر من یه دهاتیم که میدونه این رودخونه وقتی طغیان میکنه درخت‌ها رو کجا میبره، میدونه که گل و لای چجوری میشه، اگه خودم و یک هنرجو، یک روشنبین در عصر خودم بدونم، وظیفه من اینه قبل از اینکه اون طغیانه شکل بگیره، که حالا من خودم تو این طغیانه داشتم حرکت میکردم، یعنی منظورم اون کسایی که امروز 50 سالشون 60 سالشون و اوج انفعالو دارن، حالا من برای دهه 90 و 1400 امروز اینجوری مثالشو میزنم، به عنوان یک کسی که روشنبین تره داره جلوی اون ده بعدی رو میدونه. ده بعدی رو اول باید آگاه کنه که یه سیلابی داره میاد و به این سیلابه باید مسیرهایی بدی که به زمینهای کشاورزی ورود کنن، که به جاهای مختلفی و ریشه بکنن، که من اسمشو میذارم همون تفکره، همون نوگراییه، همون
ایدئولوژی ستیزیه، باور به تغییر پذیریه. خب یعنی من اینو میدونم که در پیچ‌های جلوتر این رودخونه الان نمیتونم با این طغیان کاری کنم، این باید بره. خب و این طغیان که یک بار اتفاق نیفتاده، من تو تاریخ خوندیم، من تو کتابای و این یک لوپیه که ما مدام درونشیم. پس من میدونم که این سری من از دست من بر نمیاد، فقط عذرخواهی میکنم ازشون، چون اینا رو باید دهه 30-40 که در اوج انفعال رفتن کور، یه کار سیاسی کردن، یه انقلابی کردن و فرداش هم رفتن خونه نشستن و بیدون چی میگه. یعنی طرف گفت به کمک ملت دولت تعیین میکنیم، بعد اون ملت رفتن دولت رو تعیین کردن، همه چی شد رانت و بدبختی. بس مثل این که ملت خراب بوده اون موقع کلا. یعنی میخوام بهت بگم که همه چی به هم ریخته شده. اینو که من دیگه نباید جوابشو بدم، ولی میدونم که در آینده اگر اتفاقی بیفته از الان باید شبکه سازی ها شده باشه. یکی از علتایی که من الان اینجا پیش تو اصلا یکی همون شاهراه هست که تو درست کردی و درست داری میری. نه خواهش میکنم، با یه کوالیتی خیلی خوب داری شاهنامه رو معرفی میکنی، داری اتفاقای قشنگی رو رقم میزنی. منم دارم سهم خودم و تو خلوت خودم توی شرایطی که حالا زندگی بالا پایین داره، بالاخره دوست داشتم خیلی بیشتر از این کار کنم، دوست داشتم فعالتر باشم. شرایط زندگیم فعلا جوابگو نبوده، ولی تو بیکارم نبودم. ثانیه‌ای نبوده که به این دغدغه فکر نکنم که چی کار کنیم برای آیندگان، چون من فرصت زندگی خارج از کشور یا هر جای دیگر رو دارم، ولی تصمیم اول و آخرم زندگی تو ایران، حتی در ویرانه ترین حالت ممکنش. یعنی حتی اگه اونجا جنگ بشه، هر شرایطی هم بشه، انتخاب اول و آخر من ایرانه. حالا این مرض درد ایرانه، درد وطنه، نمیدونم چیه، ولی انتخابمه. و به خاطر اینکه این کشور رو از ته وجودم دوست دارم. من عاشق شیرازم، عاشق تهرانم، عاشق شیراز نیست، عاشق شمالم، عاشق جنوبم. من اون وجب اون خاک و واقعا نمیگم میپرستمش، چون پرستیدن رو درست نمیدونم برای یک سرزمین. با تمام وجودم عاشقانه دوستش دارم. تمام اون مشاهیری که زندگی کردن رو وقتی مطالعه میکنم، هر لحظه افتخار میکنم به اینکه ایرانیم. از کسایی که بیرون از ایران بچه به دنیا میارن خورده‌ای ندارم بگیرم، ولی همیشه بهشون خورده‌ای که میگرفتم بود فارسی یاد بده بچه‌ت، بذار بخونه. اون فرصت اینو داره، کتاب‌های شعری رو بخونه که هیچ جای دنیا نمیتونی لنگشو پیدا کنی. پس میدونی چی میخوام بگم؟ من دغدغه‌شو دارم، ولی برای آیندگان. امروز دیگه نمیرسه. اگر امروز انفعال یا سکوتی رو پیشه کردم، این جبریه از این که دیگه این سیلاب از من گذشته. حتی منم با خودش تا یه جایی برده، من به زور خودم انداختم بیرون این مسیر. حالا که فهمیدم چه شکلی کار میکنه، خوب بلدم که سیلاب‌های فرهنگی چه شکلی کار میکنه، باید برم شبانه روز کار کنم. تمام سعیم میخوام بکنم که این اتفاق بیفته که بتونیم تو سیلاب بعدی یک جهتی بدیم، یه مسیر بدیم. چون حیف شد مثلا همین 1401 این سیلابه به اوجش رسید و حیف شد. اینجوری نبود که بی اثرم باشه، ولی هزینه‌اش خیلی بیشتر از فایده هاش بود. حداقل نمیخوام کلا شرعی بذارم سر این بخش از سکوتم، ولی من درگیر مشکلات روانی سنگینی شدم بعد از این اتفاقات و بنیان‌های فکریم تغییر کرد. و یکی از علتهای سکوتم هم این بود که طول میکشه تا بنیان‌های فکریمو به باورهام گره بزنم و بتونم ازش و بتونم گره فرششو ببافم. طول میکشه چون تا به هنر تبدیل شه. برای همین نقشه عوض شد از وسطای فرش. یعنی اونو نصف قیچی کردم و از اول یه داری رو شروع کردم ببافتن و خیلی سخت سنگین برام گذشت از همین چند ساله با این اتفاقات و این تو همین چالشه اینجا ایجاد میشه که خب این زمان که زیاد میشه باعث میشه آرتیست منفعل شه. بله. به خاطر اینکه نمیتونه هم عرض تحولات جامعه بره جلو. بله. خب مثلا این سوالی که ازت دارم اتفاقا. بله. ببین به تاریخ اشاره کردی و به درستی اشاره کردی که این سیلاب میاد. بله. هی تکرار میشه. ما هم تو این لوپ درگیریم. البته برای ما خیلی به نظرم شدیدتره، ما خیلی بد توی این لوپ افتادیم. من شاهنامه هم که میخونم چون اشاره کردی بهش، اصلا یه نفر کتابو باز کنه بخونه بیشوخی میگم 404 انگار. آره
403 هم نیست اصلا باز کنه به حالا 444 هم برات میگه. آره. یعنی وقتی میخونی خیلی به وضوح داره بهت میگه ناپایداری جهان رو، اینکه چه اتفاقاتی میفته، اینکه کجا شما از خرد دور میشی، کجا احساسی تصمیم میگیری، کجا چی میشه که یک حاکم به کدوم نقطه میرسه، جامعه چه واکنشی به اون حاکم نشون بده، اگه فلان واکنشو نشون بده اعلان میشه، فلان نشون نده اعلان میشه. یعنی قشنگ عین یک آینه روبروی چشم شماست که حالا در قالب اسطوره این تاریخ رو ترسیم کرده زیبایی. و شما یک بار این کتابو کامل بخونی اصلا دستت میاد کجای جهان داری زندگی میکنی، چه جوری باید زندگی کنی، چه جوری ببری جلو کارو. مقوله منم همینه، اینکه وقتی یه اتفاق اینجوری میفته اگر ما پذیرفتیم توی این لوپیم، یکم برای من سخته بپذیرم که ما باید وایسیم این سیلابه هی بگذره. خب مثالی که برات میزنم اینه که این ور ماجرا رو سمت و سوی ناقصش رو گفتیم، این که من اینستاگرام رو باز میکنم و میبینم از این مدل آرتیست ها که هنوز به نظر من تبدیل به آرتیست هم نشدن ولی سر از تخم در میارن، شروع میکنن به هم فحاشی کردن و این زد و خوردها میفهمم که برای اینگیجمنت بیشتره، میفهمم که برای وایرال شدنه، برای تو اکسپلور رفتنه و خب میبینم که واکنش‌های میلیونی هم میگیرن و خب این به من نشون میده که حتما دیده میشه که اون میکنه، دیده نشه نمیکنه. ولی اونورش هم میبینم که کار خوب میاد بیرون. همین اخیر مثال زدم کار یاسمن گوش میدادم، میلیون بار پلی میشه و این به من نشون میده که گوش اونورم فعاله ها. اگه چیز خوب بهش بدی گوش میکنه، اگه کانتنت خوب براش تولید بکنی میبینه، اگه حرف از خرد براش بزنی، اگه اعتراض هم میخوای بکنی بزنی صاف وسط سیبل، گوش میکنه ها. بله. تغییرم براش ایجاد میکنه ها. چرا کمن این آدمایی که این کارو میکنن؟ چرا تولیدش انقدر کمه؟ تولیدش کم نیست حقیقتا. مثالت رو از جای به نظر من، حالا با توجه به شناختی که من از رپ فارسی دارم، از جای درستی شاید نزدی. اونم به خاطر اینکه یاس یک استثناء تو این زمینه که میتونه اون بازخورده داشته باشه، بخواد اونم به واسطه 4 سال 3 سال سکوت کردنش و به واسطه محبوبیت زیادی که از قبل داشته و موسیقی فاخر، حالا نیم سبک بندی بکنیم مدرن، اتفاقا کم تولید نمیشن، بازخورداشون ولی کمه. یک علت دیگهش اینه که باز برگردیم به اون بحث حاکمیت، متاسفانه سانسور دیگه به مدل کلاسیک اتفاق نمیفته در نهادهای نظارتی بر فضای مجازی. یعنی به صورت کلاسیک فقط نیست که بیان صفحاتو ببندن، کلاسیک هم اتفاق میفته ها، ولی فقط کلاسیک نیست. یعنی من نوعی خودم متوجه میشم که بعضی از حرفایی که میزنم یا بعضی از اتفاقایی که میفته انگار دوچار یک حمله سایبری میشه صفحاتم، یا یه سری از رسانه هایی که کارشون اینه که افرادی مثل من یا صداهایی مثل من که کمتر بلند میشن و بلند کنن، یو همه با هم سکوت میکنن و علت سکوت رو میپرسی جوابی بهت نمیدن. میدونی چی میخوام بهت بگم؟ یعنی سازماندهی شده سانسور، سیستماتیکه و همین کارو سخت میکنه. باز هم به نظر من توجیه خوبی نیست. باید تولید شه، باید صحبت شه، باید گفتگو شه. هر یه قدمه بالاخره. یعنی الان گفتگوی من و شما، من اصلا منیتی در خودم نمیبینم. من یه آدمی هم که دارم کشف میکنم، فقط هی دارم میرم جلوتر. ولی اگر من باعث فکر کردن در 10 نفر بشم، ارزش این حضور من رو 10 برابر میکنه تو این برنامه. چون من نفرات رو مجازی نمیبینم. الان بعد از حتی این بحث کرونا که هممون درگیر شدیم، که خیلی هم از دست رفتن و جدی بود و اینا، یه داستانی که پیش اومده بعد از اون، انسان به مثابه عدد باورپذیر شده دیگه. میگن عدد، مثلا لایک شده یک انسانی که دستش خورده اون پشت، یعنی لایک بعضن از اون انسانه ارزش بیشتری پیدا کرده.
یکی از آثار ایندیویدوالیسم به نظرم، یکی از آثار فردگرایی، چون آدما تو جمع کمتر همو میبینن و تبدیل میشن تو شبکه‌های اجتماعی به عدد دیگه رسما. حالا باز هم باید راه پیدا کرد. همون حرفی که زدم، همون سیلاب است که باید شاخه‌ها رو پیدا کنیم، از کجا به این زمینا برسونیمش، از کجا میتونیم این زمینا رو از این خشکی و این آتش در بیاریم به یه باری برسونه. ببین یه جایی تو صحبتمون جابجا نشیم، من اونو نتیجه بگیرم. من معتقد بودم کمن آدمایی که اثر فاخر تولید میکنن، ولی من معتقدم زیادن. ولی تو معتقدی که زیادن. خیلی زیادن. و دلیل این که و تو میگی زیادن دیده نمیشن، درسته؟ زیادن دیده نمیشن، بعضن یه قسمتیش سیستماتیک سانسور شدن است. رسانه ها بایکوت میکنن اینا. سانسور سیستماتیکه. یه قسمت دیگه‌ش هم که نقد جدی دارم، این که بعضی موقع‌ها میشه با ظاهر، با یک ظاهر بهتری، با یک ظاهر شوخ طبع‌تری، با یک طنزی، حتی با یک کلمه مبتذل‌تری یه جامعه دیگه ای رو، یه جامعه بزرگتری رو در بر بگیری. چون الان جامعه این شکلی شده، هر چی بیشتر اینفلوئنسر فوش بده و هر چقدر جذاب‌تره. چه خیلی عجیبه ها. خب حالا من میگم از این باید یه آدم هوشمندی استفاده کنه. به نظر من یه آرتیست هوشمند باید استفاده. اکثر بچه‌هایی که مثلا حالا اخلاق گرایی، اگه اسمشو درست بگم، سعی میکنن با اخلاق محور باشن، تو آثارشون اخلاق گرایی واقعا پوینته و نقطه‌ای که بهش اتکا دارن. مشکلی که دارن سر و شکلشون به روز امروز جوونا نمیخوره، مدل استایلشون یکم. میدونم چی میخوای بگی، یعنی ویترینه بازدارندگی داره، ولی اگه بخواد از اون قالب هم استفاده بکنه اصلا از ظاهر رد نمیشه که بخواد مخاطبش. آره. و بعد چه جوری میشه که من انتظار دارم رو نسل زده تاثیر بذارم، ولی تیپ هم شاید باباشه که ازش یک کلمه هم حرف نمیخوره. تیپت همون عباس آقاست؟ نه که حالا عباس آقا، مثلا یه تیپ مارکسیست کمونیستی چپ پر، میدونی، بدون بهداشت. خب چه جوری من چه انتظاریه که الان تیره که میاد سمتت؟ خب نه حالا من چپ ها رو نقد نمی کنم. به نظر من چپ تا نباشه راست معنی نداره و اگر راست نباشه چپ. اینا با هم در یک توازنن، ولی به صورت کلی بخوام نگاه کنم کاش که این توازنه برقرار باشه که هر از چندگاهی دوره ها عوض بشه. همون باید توازن برقرار باشه. خب یه گیری هم الان کردیم موهر، تو باورت نمیشه. یعنی من مهمون دعوت میکنم تو برنامه، حرف میزنی مثلا مهمون من تفکرات مثلا ممکن راست داشته باشه، خب من در مقابلش سعی میکنم چند تا سیخ چپ بهش بزنم که ببینم نظرش چیه و بالعکسش. خب مهمون من اگه فعال محیط زیست باشه به عنوان مثال، احتمال این که تفکرات سوسیالیستی داشته باشه توش بالاتره. خب بنابراین من چند تا سیخ سرمایه‌داری بهش میزنم. و انقدر جامعه تند شده که توی یک موقعیتی قرار گرفته که تعادل رو با رادیکالیسم قاطی کرده. بله. خب یعنی الان به واسطه اتفاقاتی که تو چند دهه گذشته افتاده کتمان نمیشه کرد که این بلا سر کشور به واسطه اون قشری افتاد که تفکرات چپ هم داشتن، دست به دست دین و مذهب هم دادن که خب معمولا در انتها هم میدن همیشه. و این اتفاقات میفته و خب آثار سوءشو داریم میبینیم دیگه. ولی هیچ وقت مخاطب این رو میفته تو این موج، همین موج است که راجبش صحبت کردی، و درک نمیکنه. ببین اینا جفتشون باید باشن. اگه اون نباشه این همه چیز رو میبلعه، اگه این نباشه اون همه چیز رو میبلعه. دقیقاً. و باید باشن تا به یک تعادلی برسه میانه این و هی دائما جابجا شدنش میتونه جامعه پویا داشته باشه. جامعه جابجا شدنش هم نه در قالب رادیکالای و چپ اونور لفتی چپ رادیکال بیاد بگی خب اصلا دیگه کسی هم حق نداره زمین اصلا تندروها در همه جای دنیا، در همه کسایی که مثلا حالا چه راست افراطیان چه چپ افراطیان معمولا قدرت رو به دست میگیرن. اونم دلیل این که خونه آخر تفکرات اون جمعن. یعنی طرف میگه من دیگه انسانیت رو بذارم کنار، همه چی رو خوی حیوانی بگیرم که بتونم همه رو زنده بخورم، میشم اون آقای، پس بریم بهش رای بدیم.
ببینید چی میخوام بهت بگم، یعنی تو همه جامعه های سیاسی چون ایدئولوژی پشتشه دیگه، ایدئولوژی باشه و چون هد اون ایدئولوژی اون فرد رادیکاله معمولا جامعه آماری بیشتری بشه حالا ما پیدا یه چیز میکنن. دیگه اضافه بر اونا داریم، اونم تعصبه. یعنی ما تعصب داره ریشه هامونو خشک میکنه. همین الان شما بگو بهترین آرتیست ایران آقای ایکسه، این آقای ایکس یه سری هواداره متعصب دارن، هواریون داره. آره. و این هواریون چیکار میکنن؟ دنده میدن به دیکتاتور شدن اون آدمه. اون آدمه داره کارشو میکنه، شاید هم آرتیست خیلی خوبیه دیگه، اینو از اینجا میذاره اینجا میگه وای اینو اینجا گذاشت اینجا. حالا همینی چه بیار توی حرکت هوشمندانه‌ای. حالا همینی بیار توی سیاسیون، مثلا آقای میشه فلان، داهیانه اون. آره آقای ایگره که مثلا مخالف آقای ایکس و چه میدونم کراوات میزنه به جای مثلا عبا، فقط کافی یه کلمه یه نقدی داشته باشی، یعنی یهو یه سری داعشی که کچلوار کراواتیان جلوت ظاهر میشن، چون تفکر پشتش تعصبه، یعنی نمیتونه بشنوه خلاف خودش رو. و حالا تاج بره عمامه، عمامه بره تاج، تاج بره عمامه، تا وقتی که تعصب حکم فرماست ما داریم خوراک میدیم به دیکتاتور شدن. من اینو میگم همیشه، بازخوردم یه وقتایی فوش بده بیرام شنیدم بابتش، ولی چون به عنوان یه رپر روبروی منی، موسیقی از دل جامعه میاد بیرون، خب، و ماحصل جامعیت اون جامعه است. بله. حاکمیت هم همینه. بله. یعنی اونایی که سهمشون رو تو این نمیبینن، اونی که به ظاهر نشون میده که من با دیکتاتورشیپ مسئله دارم، با دیکتاتورها مسئله دارم، ولی تو خونش دیکتاتوره اینجوریه، اون اینو هنوز نپذیرفته که این حاکمیت اون حاکمیت بعدیش قبلیش دوتا قبلیش دوتا بعدیش احتمالاً همین شکلی خواهد شد اگر تو تغییر نکنی از تو خونت. یعنی اگه تو یاد بگیری این موضوع رو که اون بچت صرفاً به خاطر اینکه الان 20 سالشه و تو 60 سالته، چه میدونم 40 سالته، معنیش این نیست که تو میتونی بزنی تو سرش و اون حتما به اندازه تو نمیفهمه. و اینو من اینجوری ترجمه میکنم که حلقه‌های تغییر از فرد، خانواده و به جامعه سرایت میکنه، ولی جامعه برعکسش رو فکر میکنه، میگه جامعه باید تغییر کنه که خانواده‌ام تغییر کنه که من تغییر کنم. برای همین دنبال چوپان میگرده همیشه. آره، و هم این دیگه غیر قابل انجامه، یعنی باید خیال تخت باشه، چون یه بار تستش کردی، شاید 40 خورده سال پیش تستش که جوابش اینه. حالا اگر دوباره میخوای همون روند رو تست کنی، خیلی نباید نگاه کنی به مدل حرف زدن آدم و وعده هایی که میدن و تیپشون. اگر دوباره همینجوری فکر میکنی، دوباره همینه قضیه، هیچ فرقی نخواهد کرد، فقط یه سری رنگا عوض میشه، از قهوه‌ای سوخته میریم به آبی آسمانی. حالا اینکه یکی برای من نوعی رو دارم میگم، یکی بیاد با یه کچلوار کراوات به من دروغ بگه، خیلی برای من فرق نمیکنه با کسی که با ابا عمامه داره به من دروغ میگه. برای من شخصی این شکلیه، خیلی برام تفاوتی نداره، چون که من این باور رو بهش دادم. یعنی من نوعی خودم دیکتاتور رو درست کردم با تفکرات خودم دیکتاتورم اصلا، و به این باورم هستم. شما الان بهترین نظام سیاسی جهان کجاست؟ مثلا تو اسکاندیناویه، ما میگیریم که اسکاندیناوی، همه اونا رو شما بردارین ببرین بذارین توی مجلس ایران، این دوستان مجلسی اون که خیلی هم کارشون رو خوب بلدن، عالی دارن پیش میرن و واقعا کم نمیذارن تو تخریب، اینا رو بردارین ببرین توی پارلمان های اون کشورهای اسکاندیناوی. بعد از 6 ماه اون دوستانی که از اسکاندیناوی اومدن همه زیرمیزی بگیرن، همه میخوان با تلفن کار را بندازن، یه سریاشون هم چرت میزنن تو صحنه علنی، اونا ولی اونجا از ترس این که اون میذاره ازشون نگیرن، صبح 6 صبح تمام قوانین رو طوری و به نحوی روش کار میکنن که تایید جامعه رو بگیرن. این خیلی مشخص و واضحه که جامعه باعث میشه که این اتفاق
سیستماتیک تر شه. حالا شاید جامعه اینقدر دیگه سیاهش نکنه، اون دیگه هنر دوستانه که اینقدر سیاهش کنه، ولی جامعه که من و شما گیر میکنیم یه جا دنبال آشنا میگردیم توی مثلا یه جایی، وقتی من نظام فکریم اینه، خب از نظام فکری بقیه واقعا چه فکری باید بکنم؟ از اینجا من باید به تو نقد بکنم که تو به عنوان آرتیست وظیفته که این کارو بکنی. کردم من یه مجموعه که منفعل نباشی. نه من یه مجموعه یعنی دادم به اسم تعصب. بس اینو بهت بگم، یه مجموعه دادم به اسم تعصب. خب نهادها، یه سری نهادهایی هم اومدن مثلا اینو بازپخشش کردن که مثلا هیچ ارتباطی هم به من نداشتن. مثلا من گفتم کورکو برم ریخته بود که چرا اینا دارن این کارو میکنن. بعد فهمیدم که یه جایش انگار خیلی خوششون اومد از دیتی که از شعره که میگم وهابی چرا سر شیعه میبره و اینا خیلی خوششون اومده بود از این یه تیکه که اون رو تعصب داره سر شیعه رو میبره دیگه، و این تعصب کلا اشتباهه، مبنا اشتباهه، چه اونور باشه چه این فرق نمیکنه. و از اون طرف یه سری هستن تو ایران که از این که تعصب یه چیزی رو میکشن بهش افتخار میکنن. یعنی میگه من تعصب این کار، تعصب این فضا رو من دارم میکشم، این باعث مباهات منه، من متعصبم. میگم آقا شما اگر تغییر رو لحاظ نکنی به تعصب روی میاری دیگه. اگه بدونی یه چیزی تغییر پذیره که روش تعصبی نداری، میگی به نظر من امروز الان اینه ولی احتمالا فردا نیست. اون موقع میشه یه فکر باز که تغییر رو میپذیره، باورهاشو میتونه بر اساس فهم روزش ست کنه. ولی وقتی میگی تعصب اینو کشیدم دیگه تموم، ببین این همینی که هست. حالا میخواد نهاد حکومتی باشه، میخواد هنری باشه، میخواد اجتماعی باشه. ببینید چی دارم بهت میگم. و این جامعه کار داره. خب نقدم این بود که اینجا آرتیست باید چابک باشه. تو مثالی که بر من زدی گفتی من الان مدتی سکوت کردم چون شرایط جامعه یهوی تغییرات اذیتم کرد، سریعی داشت، منو اذیتم کرد. بعد من آرتیسته باید برم توی لاک خودم. بله. که بعد کم کم این تجربیاتی که میبینم و گره‌هاش رو بزنم. بله. فرشش رو ببافم، بعد بیام تبدیلش بکنم به یه اثر موسیقایی که ذهن مخاطب رو درگیر بکنه و بعد بهش ارائه بدم. اینجا نقد من اینجا پیش میاد مویر، این که تو احتمالاً به واسطه این چابک نبودنه، این که تهنشین میشه اتفاقات برات، بعد بری همش بزنی، بعد شکلش بدی، قوامش بدی، بعد تبدیلش بکنی به یه شربت خوشمزه‌ای که بدی به مخاطبت. احتمالاً موقعی که داری بهش مخاطبت این اثر رو اهدا میکنی، این اثر رو تقدیم میکنی، موج بعدی اومده. بله. این چی کارش میکنی؟ اینجا نقد وارده. به نظرم این سکوت طولانیه برای کسی که تاثیرگذاره. اونی که تو مارکت داره فعالیت میکنه، این موجه میاد قشنگ میره روش سوار میشه میره، بعدی میاد روش سوار، بعدی روش سوار میشه میره. میفهمم. ولی اونی که مخاطب داره، اونی که حرف عمیق میزنه، اونی که شعر خونده، اونی که متوجهش میشه، وقتی این همه سکوت میکنه و بعد ارائه میده، اون آدم اتفاقا میتونه تاثیرگذاری مثبت داشته باشه. خب من سوالم از تو اینه، به نظر تو نویسنده های عصر فعلی منفعل حساب میشن اگر هر 5 سال یک بار بخوان نه. کتاب بدن بیرون؟ این مثالی که زدی فرق میکنه. نه من فرمی. اگر فردوسی میخواست هر روز، هر هفته، الان تو عصر الان داشت زندگی میکرد و میخواست هر روز یه آپدیت بده، وقت میکرد شاهنامه بنویسه؟ نویسنده باید جوهره خودشو بیاره رو قلم. آخه ریاضت میخواد. همون اساره فکرشو باید بیاره رو قلم و بزنه. ریاضت میخواد. تو به یه موضوع اشاره کردی، ببین اینا چالش ایجاد میکنه مویر. ببین بذار یکم اذیت بکنیم همون. تو به من میگی هستن آدمایی که کار تولید میکنن. بله. کار درست تولید میکنن، ولی اینا سیستماتیک بایکوت میشن. بله. خب یه وقتی هم هست یکی مثلا مثل یاسر مثال زدی که اون استثناءه، یهو 3 سال سکوت میکنه، یه چیزی میخونه، یه آلبوم متصلی میده، یهو چند میلیون بار شنیده میشه. اوکی. اولا این رو باید بپذیریم که شما ابزار بیانت رپه، موزیکه الان حداقل. بله. اینو پذیرفتیم 100%. بنابراین باید تو مارکت باشه که دیده بشه.
100%. پس وقتی ازش جدا میشی احتمالاً اون هوادارت رو هم کم کم از دست میدی، کم میشه. خیلی. اگر اون استثناء نباشه که مثال زدی. و دوباره جمع کردهشون کار خیلی سختیه. خب آفرین. پس اول این رو بیا بپذیریم که تاثیرگذاریت در این انفعال کم میشه، چون مخاطبت کم میشه. حالا تو به من میگی آرش آقا من که نمیتونم بیام همینجوری وقتی یه اتفاقی میفته دهنو باز بکنم، اگه منم این کارو بکنم میشم همونی که رو موجا سوار میشه دیگه، دم به دم تولید کنم کیفیتش میاد پایین. نه اون دم به دم تولید کردن نه، ولی وقتی چند سال سکوت میکنی که این ته‌نشین شه و بعد ازش نتیجه گیری بکنی، حتما چیزی که میگی قوام داره ها، ولی مخاطب کمتری تو اون موجینو میشنوه. بله. این نقدیه که به من وارده، به شخص من وارده و به هر کسی که مثل من فکر میکنه این نقد وارده. اینم باید در نظر بگیری که ما از این طریق، یعنی از طریق موسیقی، زندگی شخصی و مالیمون نمیگذره. اگر یه اسپانسری پیدا میشد میگفت آقا مهر شما خیلی مثلا آدمی هستی که به درد امروز جامعه میخوری، بیا چقدر هزینه زندگیت اینو بگیر، در رو ببند، فقط تولید کن، هر کاری که باید بکنی بکن. من میگفتم چشم. ولی وقتی من صبح مجبورم برم سر کار، وقتی مجبورم برم چه میدونم 10 تا 15 تا 100 نفر رو مدیریت کنم تا اینکه یک ماه اگر من بلغزم اون بنده خدا تو این شرایط اقتصادی ایران به مشکل میخورن، خب من فقط میدونیم فقط موهر نیستم که، من موهر اسکویی سر کارم هم هستم و موهر اسکویی سر کار اگر بلغزه اون پشت 20 نفر 30 نفر نون خوردن شاید بیفتن و اونم یه قسمتی از نقش من در جامعه است. خب اگر من فول تایم آرتیست بودم، فول تایم آرتیست به این معنی که هستم، من تو وسط کارم می‌نویسم بعضی موقع، ولی تا حالا جایی که به مسئولیتی که بهم سپرده شده خدشه وارد نشه. ولی درآمدت کلا اگه از این بود و تأمین بودی می‌خوای. آره و درآمدم هزینه زندگیم خیلی بالاست. یعنی منم آدمی هم که به کم قانع نیستم، هزینه زندگیم بالاست، دوستم توی لول مرفهی زندگی کنم، برای همین اسپانسر اومده، ولی بنده خدا مثلا رقمو شنیده یه ذره فکر کرد اصلا گفته دیگه داداش یکم، چون مثلا اومدم برای کار، گفتم من برای کار نمیتونم اسپانسر بگیرم، مثلا باید برای زندگیم اسپانسر بشی. من کارمو میکنم، من کارمو به تو نمیدم، بچمه، تو اسپانسر زندگی من میشی برای اینکه فکر من آزادتر باشه که بتونم بیشتر تولید کنم اگه دغدغت جامعه است. که خب چند درصد از سرمایه گذاری ما برادر عزیز من داخل این دایرن که بیان روی همچین تفکراتی سرمایه گذاری کنن؟ من جوابشو بهت میدم، زیر 0.5% شاید که حاضرن همچین کاری بکنن. بخاطر اینکه طرف خوش 2 تا 4 تا میکنه، میگه چقدر در میاره، کنسرت میفروشه، چرا اگه میخوام کنسرت بفروشم باید همون بلوند و نمیدونم این چیزا رو بیارم وسط. ببینید چی میگه، اگر بخوام بشینم راجع به این قضیه فکر کنم، واقعا به قول تو هر 2-3 ماه یه بار یه اثری رو بذارم از خودم بیرون، که مثلا یکی از دغدغه‌های من واقعیت دارم موسیقیش هم میکنم، ارتباطات احساسی دهه‌های 80 مطالعهشون کردم، نه اینکه بگم ازشون پرسیدم، مطالعهشون کردم. بحرانیه، از بحرانم عبور کرده. پورنوگرافی که همزمان عشق رو در سخیفترین حالت ممکن معنی میکنه و هر چقدر بد بویتر و بد گرلتر سرآمدتر، جذابتر. و این حالا کاری ندارم، میگن یه انتخابه، در دنیای غرب میگن انتخابه، من میگم خفه شو. این انتخاب نیست، این صدمه مستقیم به روح، به انسانیت، به تفکر، به عملکرد اون آدم تو جامعه است. این نابود میکنه آدم رو، روحشو در سن پایین، در 12-13 سالگی روحشو به تاراج میزنه و این وقتی که رسید به 30 سالگی حفره هایی درون خودش ایجاد شده و ایجاد کرده و خود کرده را تدبیر نیست و موقعی رسیده که دیگه میگه ولش کن. یعنی دیگه حتی زمانی برای این نمیبینه که بخواد اینو مرمت کنه. و من الان میگم یه
یه سری اثر عاشقانه تولید کن که به شروع ببره، نه که به شروع ببره، که خطی بندازه، که شاید وقتی چشم میخنده توی حس رضایت دو نفر تو ارتباط خیلی مهمتر از نوع پوششش موقع ارتباط جنسیه. شاید وقتی که یه بادی میوزه و موی یارت رو تکون میده و تو این صحنه رو که نگاه میکنی خیلی میتونه جذابتر از این باشه که به فکر یک پارتنر باشی برای یک رابطه جنسی 3 نفره. یعنی ارزش ها رو ضد ارزش ها رو انقدر قوی کردی که ارزش ها اصلا به چشم نمیان. و من خیلی دارم به این فکر میکنم که این جاش خالیه. دارم سعیمو میکنم تا حدی سعی میکنم، فکر میکنم یعنی تا حدی که توش موفق بودم، ولی هنوز پخشش نکردم. ولی احساس میکنم که شاید اینجا جاییه که من باید وایسم. یعنی احساس میکنم باید بری تو لباس خودشون، باید ابتذاله رو بکنی یه طعمه، خب بندازی تو آب که طرفو ببری تو عمق. این به خاطر اینکه اون طعمه رو ورداره، هی تو به جایی که بیاریش به سطح نزدیکش کنی که بکشیش از آب بیرون، هی این طعمه رو ببری تو عمق. این هی بره پایین‌تر، هی بره پایین‌تر، هی بره پایین‌تر. بعد حالا همینجا وایسا، اصلا نمیخواستم تو رو بگیرم. و اون دیگه اون هنر است که چجوری از من اون ابتذاله چه شکلی باید در بیاد که به شخصیت خودم هم بر نخوره. تو ادبیات کلاسیکمون هم اتفاقا این موضوع داریم. این چی برام عجیب میشه، خب یه بخشیش از غرب میاد، اون که سر جاش. البته که معنیش این نیست که هر چی تو غرب بده، هر چی هست خوبه، میدونی، مطلق نمیخوام صحبت بکنم. مواهبی دارن که واقعا باید استفاده بشه. یعنی این خردی که پشت خیلی از کاراشون بوده، اون تلاشی که کردن برای اجتماعشون، این پیشرفتی که کردن، اینا حتما زایده فکره. بله. حالا ما توی حوزه تمدنی خودمون به اندازه کافی داده داریم برای اینکه بتونیم سبک زندگی داشته. حتی تولید هم نیاز تولید شده قبلا، تولید شده، فقط یعنی باز تولید نیاز. داده هاش از بازخوانی هم نیاز داره. الان این موضوعی که میگی، کافی یه نفر دیوار حافظ باز بکنه و بخونه. یعنی قشنگ از اون دهه 80 نمیتونی انتظار داشته باشی. اتفاقا میخوام بهت بگم اگه درست ارائه بشه میشه. میدونی چرا؟ کانورتر میخواد. حداقل برای ویلکامینگ و برای دعوت یه کانورتر میخواد. یه نفری رو میخواد که صاحب اون مقبولیت تو اون جمع باشه. خب حتی میتونه پیدا بشه، حتی میتونه این مقبولیت ساخته بشه. من شروع کردم به شاهنامه خونی، بعد خب خوندیم رفتیم جلو دیگه، ولی سبک ارائه من توی مثلا پرژن پویتری اینجوری نیست که من بشینم دنبالش میکنم من. آره، یه مثلا خیلی جذاب بشینم رو زمین و خیلی قشنگ اونورم چیز روشن باشه، اینورم اود روشن کنم، این حرفا نیست. خیلی قالب تصویری، قالب مدرنیه، ترتمیزه و من محاوره همینجوری نیستم، دارم صحبت میکنم و میخونمش. تو محاورت هم خیلی ادبیه ها. محبت داری دیگه. اگه اون مدلی نباشه دیگه خیلی تیر میخورم. همین برای همین تیر خوردم ابتدا. یعنی یه سری بودن آقا شاهنامه رو فلانی میخونده، این مثلا چرا با این لباس نشستی، چرا فلان شده. آقا من اگه اینجوری اینو ارائه ندم، اون جوونه اصلا گوش اگه من 3 ساعت طول بکشه تا برسم به اصل مطلب و بگم آقا کیومرث چی شد، فریدون چی شد، اون میگه ولش کن. اون میگه اصلا گور پدر خودت و 7 جد و آباد تو فریدون هم کرده که آقا من حوصله‌اش ندارم اصلا زیر یه دقیقه برسه به نتیجه. بنابراین من مجبورم این مدلی ارائهش بدم. ولی وقتی ارائهش میدم یهو با این بازخورد مواجه میشم که میرم کانال رو نگاه میکنم، میبینم بیشترین میزانی که تو رنج سنی من دیده میشم، پرژن پویتری دیده میشه، بین 25 تا 34 ساله. بالای 65 نیست. در صورتی که انتظار من این بوده. و به نظر میاد اگه شروع هم شده، به نظرم میاد که خیلی ها دارن این کار رو میکنن، تو موسیقیشون میکنن. به حال نقد داریم میکنیم، ولی موسیقیایی هم آثاری هم گوش میدم که شکل و شمایل مدرنه، یعنی بله. توی همچین قالبی ارائه شده ولی درون مایه ارزش تولید میکنه. آره خب همیشه استثناء وجود داره. اون چیزی که من دارم میگم کانورتر، برای من اینجوری میبینم که
برای بست دادنش، یعنی برای خیلی بزرگتر کردن این صداه، نیاز هستش که یه مبدلی باشه که اول بیاد. اگه یاد باشه با هم دیگه که داشتیم گپ میزدیم گفتم راجع به خیام، نه اینکه خیام رو نخونم و این نشناسم و ندونم، ولی انگار که یه بازیابی اطلاعات شد بعد از اینکه اون برنامه تو دیدم به واسطه یکی از دوستام ایران برام فرستاد و نگاه کردم، دیدم مثلا همه چی خوبه، استاندارده، بعد آدم خیلی باحالی هم هست و بذار ببینم چی میشه. بعد یو به خودم گفتم تو برای خیام اومدی یا برای پرفورمر؟ و دیدم چقدر تو دنیای امروز تاثیر داره، چون میدونی با کیفیت خیامو بهم معرفی کردی، من تا ته اون برنامه رو دیدم و دوباره رفتم شروع کردم به خوندن. حالا کاری به شخصیت پشتش ندارم، کاری به فیلسوف بودنش ندارم، فقط در بحث شاعر بودنش که به نظر من سرریز استخر تفکرش میشد شعر، رفتم دوباره خوندم. دیدی چقدر عجیبه؟ و دیدم تو کجا بودی؟ 1000 سال پیش کجا بودی؟ تو کجا بودی؟ مگه میشه؟ این چه سرزمینیه؟ این چه مدل سرزمینیه ما توش زندگی میکنیم؟ و همه اینا باعث میشه من بیشتر عاشق ایران شم. هر کدوم از این کنشا باعث میشه من بیشتر عاشق ایران شم. و ما ببین تو خودت داری سهمتو به بهترین شکل ادا میکنی، ولی کمه. باید 20 نفر، 100 نفر، 200 نفر دیگه هم بیان تو این حوزه فعالیت کنن با 200 تا تیست و 200 تا سلیقه و ذائقه مختلف. یعنی اون آدمه که میره میشینه اون اینفلوئنسر رو نگاه میکنه، طرف لایو اینستاگرامی گذاشته داره یه من فوش خار مادر میده از رابطه‌های جنسی که انجام داده، داره پرفورم میکنه، داره حرف میزنه، یه جورایی داره سافت پورن درست میکنه برای مخاطب و مخاطب اینجوری نشسته داره نگاه میکنه. یکی مثل اون باید پیدا شه بیاد بگه ببین فلان شده، فلان تو میدونستی این فلان شده این فلان شده چه آدم خفن فلان شده ای بوده، چرا که توی یکی از شعراش اینجوری گفته فلان شده. پشما. میدونم چی میگه. و 2 میلیون نفر ببینن بعد دقیقا بگن یه فلان شده ای وجود داره، یه فلان شده ای داشتیم. آره، یا اصلا طنز کنید. نمیدونم، دارم من نمونه اینوها. حافظ داشت یه نقدی به شاه شجاع میکرد توی یکی از غزلیاتش. حالا داستان تاریخ زندگی حافظ رو که مرور میکنی یه فراز و فرودهایی داره. توی دوره مغضوب یه پادشاهی بوده، بعد شاه شجاع میاد و بعد ارتباطش با شاه شجاع خوب بوده، بعد کم کم متشرعین به شاه شجاع هم فشار میارن که آقا این چه وضعشه، نمیشه که پایه‌های سلطنتش داشت میلرزید. حافظ شغل دیوانی داشت، حافظ رو از رسما وزارت خونش اخراج میکنه، یه تبعید ریزی هم به یزدش میکنه. البته تفاسیر متعددی هست ولی من قریب مؤدبانه. آره. و اونجا حافظ شروع میکنه نقد کردن به این، بعد اینقدر قشنگ این کارو میکنه. اینو توی لفافه میگه، از اون فن ایهامش استفاده میکنه که سلطان بلا منازعشه واقعا. یه جوری نقدش میکنه که از اون ور درم باز میذاره واسه فرار کردن، که اگه گفتن اینجوری بگین منظورم این نبود، منظورم این بود. ایهام داشت. شعر رو عاشقانه میگفت، انتقادی بود. یعنی بعد که میرفتی لایه‌های زیر نمت، اول تو احساس میکنی اینو نشسته داره برای معشوقش میگه، بعد میبینی نه، مخاطب سفت و قرص محکم شاه شجاعه و داره نقدش میکنه. و اینجا همونجاست که یکی با اون لحن باید بیاد بگی ببین ما یه فلان شده ای داشتیم که فلان شده به اون فلان شده این مدلی نقد میکرد. و اصلا اعتراض کردن و نقد هم بدونیم چه تاریخ غنی داره توی سرزمین ما. چطور میشه هوشمندانه اصلا نقد کرد، چه شکلی میشه مطالبه کرد. و این آدما اگه همه حرف منم تو همون پروژه این بود و این هست که این آدما اگه موندن، اون حافظه اگه مونده، خیامه اگه مونده، فردوسی اگه مونده، برای این نیست که قشنگ شعر میگه و قشنگ کلماتو بغل هم میچینه. این کار خیلی ها میتونن بکنن. حرف پشتشه، این سبک پشتشه، این محتوا توشه. بله. و این ویترین شعره، ویترین شعر، ابزارش شعر. بله. علتش اصلا از اینجا هم باید شروع کردم که چی شد تو این ابزار رو انتخاب کردی برای گفتگو؟ چی شد که تو ترجیح دادی تو موسیقی مهر حرفتو بزنی؟ چرا
میکروفون نذاشتی جلوت پادکست تولید بکنی؟ چی شد که شد موسیقی؟ شعر. حالا شعر رپ فارسی رو نمیدونم باید توی چه دسته‌بندی قرار داد، ولی شعر، آهنگ، یعنی کلام آهنگین معجزه میکنه. حالا شاید فحشم توش بدی یه جور دیگه میشینه به طرف. میدونی چی میخوام بهت بگم؟ و رپ فارسی و حالا رپ در جهان یکی از بزرگترین جذابیتش این بود که میان ضربها جا برای رقصیدن کلمات پیدا کرد. در سبکای دیگه خیلی با ساستین و کشیدن و با ادامه دادن نوت سعی میکردن ضربها رو پر کنن. توی رپ کلمات به رقص در میان بین ریتم ها و این واقعا جادوه و خیلی جذابه برای من همچنان ها. یعنی بعضی موقع مثلا میگم 36 سالته بچه ول کن دیگه، مثلا رپ چی؟ بعد میگم بابا این لذت بخش نوشتنش، این اصلا همون لحظم و همون روزم و وقتی میخوام بنویسم من بعضی موقع چون شبیه کرمه، مثلا بعضی موقع روزمو که خوش میگذره سعی میکنم رپش کنم و خیلی وقتا آهنگ شده، یعنی از توشی آهنگ در اومده وصف همون لحظه‌مو. و خب این برای من شبیه چجوری دیگم جدول حل کردن، یه تفنن هم هست، ولی بخوایم ازش عبور کنیم اون ساید معنایش نگاه کنی، آهنگ به نظر من معجزه میکنه. دیگه حالا میتونست آهنگ از یک سازی بیاد بیرون، وزن داره اصلا باعث میشه موندگاریش هم، یعنی آدما راحت‌تر به خاطر بسپرن اون متن رو. دقیقاً. یعنی تو الان یه وقتایی دلت میخواد بشینی بنویسی و بعد به خودت پیله میکنی که حالا چه کاریه نکن دیگه، با این سن و سالات باید اون موزیکاتو باید برای خودت بخونی، یعنی باید به اون یکی بگی که آقا ببین من چقدر خفنم، فاز بعد نده حداقل. آره رفیق ببین چقدر خفنم، فاز بعد نده حداقل، میمیرم اگه هد نزنم، حتی اگه باشه گردون بنز بغلم، تهران و بس چشم لدم. رفیق ببین چقدر خفنم. آره ولی خب به سوالی که پیش میاد برای آدم، یعنی مخصوصا با رو به زوال رفتن رپ در نسل جدید، هی آدم یه جوری میشه که او ولش کن دیگه، اصلا بعد میگیم چیو ولش کن، جون کندیم براش، باید وایسی پاش دیگه. بعضی موقع واقعا آدمو بی‌انگیزه میکنه این موضوع. ببین به این مسئله دراگ هم بپردازیم. چرا اینجوریه؟ من اینو نمیفهمم. آیا مقتضیات این سبکه؟ چون قاعدتا رپ یک سبک اعتراضی بوده. اوایل که اصلا تو آمریکا هم فکر می‌کنم بین فقیرنشین ها رشد کرد در ابتدا برای اعتراض و اینا به وضعیتشون، و فکر می‌کنم اگر اشتباه نکنم رنگین پوست ها هم، یعنی سیاه پوست ها هم بیشتر به سمتش جذب شدن در ابتدا. استارت قضیه از اون بود. بله. احتمالاً به خاطر تبعیضی که اسم می‌کردن اون زمان و اعتراض می‌کردن به اون وضعیت. حالا شکل و شمایلش عوض شده، همه جای دنیا عوض شده. من البته هنوز هم اون رو حفظ کرده ها، هنوز هم اونی که چارچوب استراکچر هست ولی خیلی ادنشنال داره، چیزای اضافه دورچین داره خیلی. آیا توی ایران هم درصد این دورچینش مثل بقیه جای دنیاست؟ چون من اصلا مخاطبش به شکل حرفه‌ای نیستم، باید از تو بپرسم که توشی. آره تنوعش خوبه تو ایرانم، نمیتونم بگم مثلا آمریکاست، چون زادگاهش و به نظر من خواستگاهش آمریکاست، ولی آره چون هنرمنده ایرانی واقعا هنرمنده خلاقی هن. یعنی اینا حداقل توی جامعه بین‌المللی میشه فهمید، چون که همین رپ فارسی، مثلا رپ روسی، رپ آلمانی، رپ عربی، اینا رو من دنبال میکنم هر چنگایی که ببینم چی کار دارن میکنن، خیلی چارچوبا بسته تر از رپ فارسیه. توی رپ فارسی خیلی فضا بازتر از لحاظ سبکمندی و استایل آرتیستا. ادبیاتمون هم فکر می‌کنم اجازه رو میده 100%. یکی از دلایل اصلیش هم ادبیات و اون هنر غنی بودن، اون بکاپ اون هنرمنده است دیگه. و از این بگذریم، بحث دراگو که داری میگی، ببین یه مشکلی که هست و متاسفانه این مشکل الان داره خیلی البته به گوش من رسیده و میدونم که شاید در آینده بقیه هم یکم عادی سازیش کنن. یه سری از موادهای مخدری که خیلی ساده انگاری شده راجبشون، مثل ماریجوانا،
که من اتفاقا دشمنی با این دراگا ندارم. یه زمانی هم در سن پایین خودم مصرفشون کردم. اینجوری نیست بگم یه بچه مرتبی بودم هیچ وقت دست به سیاه‌سفید نزدم، نه اینجوری نیست. الان به میل خودمه، انتخاب خودمه که نمیخوام. ولی هیچ ماده مخدری به نظر من در دنیا بدون نظارت حکومت‌های اون کشورها توزیع و پخش نمی شود. من اینجوری فکر میکنم، شاید اشتباه فکر میکنم. و الان شنیدم که یک سری از رپکن‌های جدید متاسفانه شدن بازیچه جبارینی که به اصطلاح اینو میخوان سازماندهی کنن و یه جورایی دارن تبلیغ میکنن این قضیه رو. و دراگ دیلر رپر داره؟ تقریبا آره. یعنی دراگ دیلر هایی هستن که یه سری رپکن مستخدم دارن. یعنی شوخی میکنی؟ کاش که شوخی باشه. منم این چیزایی که شنیدم این شکلی، ولی خب شواهدشو کم ندیدم. یعنی یه بازی داره به جای چرکتری هم به نظر من میره. و اینکه حالا گفتم صرفا حکومت، منظورم اون نظام حکمرانیه، نه مثلا نفرات اوله. چون ما باید از حکومتی که کلمه‌ای که میاریم یه چیزی داشته باشیم. اونا انقدر سرشون شلوغه به این چیزا نمیتونن فکر کنن. اون لایه‌های پایینی، اونایی که مثلا یه جورایی هم چپیان هم راستیان، لایه میانی یعنی داری میگی؟ آره پایینی هستن. لایه پایینی که مثلا فردا اگر اتفاقی هم بیفته اینا برن ریشاشونو میزنن، کراوات میبندن همونطور که کرواتا رو واکن ریش گذاشتن. اون لایه نرخ روزخوره که اصلا هیچ اهمیتی برای نسل جدید نداره و صرفا اسم یک مسئول رو یدک میکشه. اونا حتما از این چیزی که من میگم با خبرن که رپ فارسی دوچار یک حمله از این طرف شده و رپ فارسی هم خیلی سریع بهره کشی میشه. یعنی ساده‌اند بچه‌ای که اکثرا به اصطلاح فعالین این حوزه خیلی سریع بهره کشی میکنن ازش. یعنی میخوای بگی رپرها ساده‌اند؟ آره دیگه. مثلا سر قضیه بیت مثلا اگه یاد باشه اولین کسایی که مبلغ شدن رپ کنا بودن اکثرا، که من انتقاد چرا آخه رپر چجوری باید انقدر ساده باشه؟ من نمونه دارم. تو به تو برو جلو تا من یه نمونه دیگه تو رسانه بهت بگم که دارم کلافه میشم بابتش. اتفاقا مثلا یکیش مثلا بته بحث پول بود. خب پولو خب جلوشو بسته بودن، نمیذاشتن مثلا از نهادهای بالا نمیذاشتن پول تو رپ فارسی بچرخه. خب و یه سیستمی اومد که بیا این پولو بردار، مثلا انقدر این تبلیغ بکن، یه استوری بذار اینجوری. یه طرف اصلا این پولا رو به خوش نیده بود، گفت این چیه؟ گفتن این سایت بته. دیگه نپرسید چیه، چون پول شیرین تر از اون محتوای بود و یه خیانت بزرگی به جامعه مخاطبینشون کردن. از این طرف میگم خیانت چون هنوز سیستم رمز پویا بارگذاری نشده بود و فیشینگ اتفاق افتاد. یعنی شما فکر کن یه سری جوون مخاطبت شدن، شما پولی رو گرفتی، اطلاعات بانکی مخاطبات رو دادی به سری دزد. همینقدر ساده رپ فارسی این کار کرد. اکثر خیلی ها بودن از جمله من که مثلا حالا خیلی سکوت کردن، من جنگیدم باشون که حتی دیگه مسیج این که میکشیمت و آدرس خونمون و شماره نمیدونم موبایل مادرم و اینا رو برام میفرستادن، ولی من وایسادم سفت، چون به این باور بودم که باید وایسم. نمیدونم چند تا اپیزود قبلتر، چون نمیدونم کی پخش میشه، میگم چند تا اپیزود قبلتر، عدد نگم ضایع نشیم، با جورجندی، با محمد جورجندی صحبت کردم. الان همین قاعده توی ترید داره رخ میده، جهت این که بدونی الان شما هم آمادش باشید، کم کم یواش یواش تو ترید شروع شد، داره کم کم داریم میگیم ما داره میره سمت بروکرها. حواستون جمع بکنید چون قرار مثل قارچ رشد بکنن و اتفاق میفته و بازم خواننده ها تبلیغ میکنه. اصلا من موندم. پول. ببین موندم. پول. جوابش پول. میدونم تو ممکنه محدودیت داشته باشی، ولی من اسم میارم یکی رو، سرمایه اجتماعی داره، هنرمند هست، وبسایت بیت داره و درگاه پرداخت ریالی. من شادمه رقلی رو میگم. اصلا نمیفهمم یعنی چی. یعنی که من اصلا اینو نمیفهمم ماهر، اما اصلا اینو نمیفهمم.
چون درگاه پرداخت ریالی داره و مخاطب اون وبسایت ایرانی است. بله. و چون زیر چتر قضایی نیست، من اصلا نمیگم که تو اون وبسایت اتفاقی میافتد یا نمیافتد. یه چیزی رو ولی میدونم، اگر بیافتد دست هیچ کس به هیچ جا بند نخواهد بود. میخوام بهت بگم که بحث خود گمبلینگ و قمار نیست. خب بحث خود من شخصا همون موقع که با اینا میجنگیدم هم نبود. نه اون که اختیار خود فرده. اون اختیار خود فرده و یه انتخابه. البته موقعی که شما یه چیزی رو تولید میکنی، اگر ضربه زیانی بزنه حتما دارویی، حتما یک شرایطی هم ایجاد میکنی برای اون کسی که رفته ضربه رو خورده و اومده. و توی ایران چیزی به اسم کمپ ترک قمار وجود نداره، مشاوره های روانشناس ترک قمار وجود ندارن، به خاطر اینکه اصلا اون مارکت به رسمیت شناخته نشده که همچین چیزی باشه. قانونی هم بالا سرش نیست، چون حاکمیت به رسمیت نشناخته قانون سرش نیست. چرا به رسمیت نمیشناسه فکر میکنی؟ جواب مشخص، اصلا هیچی نباید بگیم. ببین مسئله من اینه که اگر شما تو یک وبسایت بت خارجی هم میخوای بری و این کارو بکنی، 60 مدل آلارم میاد بالا سرت که ببین اکثر آدم‌ها ضرر میکنن، حواست باشه معتاد به این نشی، اگر احساس کردی اعتیاد به این موضوع داری با فلان شماره تماس بگیر. به حال حاکمیت قانون بالا سرش گذاشته، چتر قضایی بالا سرش هست، کلاهبرداری توش نمیتونه رخ بده و قصه هازا. اینجا به هر دلیل این وضعیت، حالا یه بخشیش مذهبیه. سوال من اینه که یک آرتیست چطوری میتونه دستشو تا اینجا بکنه توی جیب هموطنش؟ چون حق خودشو ضایع شده دیده، از هموطنانش و از وطنش شاید متنفره، شاید اونا رو باعث باخت خودش میدونه. و بخوام یه ذره حالا نسبت به این قضیه عادلانه تر صحبت کنم، شاید تو قربت نداری داره بهش یه جوری فشار میاره که دست به هر کاری بزنه. و از همش بدتر شاید اعتیاد به یک مواد گرون داره. حالا اینا به نظر من خیلی داری خوشبینانه مسئله نگاه میکنی، چون به خود فرد خیلی اشاره نداری، یعنی داری عواملش رو بیرونی میبینی. یعنی اون تو سعی داری میکنی، میفهمم، چون به هر حال تو اون نمیخوام اون دسته هستی، سعی میکنی بری بدونی. میدونم آره، همانه نمیخواستم خیلی اسلامیش کردی. نه یه موضوع دیگه رسانه است. البته که از عجایب این چیزی که گفتی، حالا مدت‌ها طول میکشه که من بگذرم که دراگ دیلر رپر داره و رپره انقدر ساده حاضر تن در بده به این موضوع. با اینکه البته من نمیدونم درآمدها چه جوریه الان، به ویژه با این وضعیت کپی رایت تو کشور، من اصلا نمیدونم هنرمند چه جوری با پول در تنها راهش استیج چیه. هیچی نیست، تنها راهش متاسفانه خودفروشی هنرمنده. همین. به هر حال یارگیری میشه. خب این مسئله فقط تو رپ نیست، اشتباه نشه، تو همه ژانرهای این اتفاق میفته. چون تو رپری من دارم باش، یعنی در رابطه با این موضوع توی قالب این ژانر دارم باهات صحبت میکنم. چندی پیش، از حدوداً یک سال پیش، من برخورد میکنم تو رسانه هم با این برخورد میکنم با برنامه‌های بسیار پربازدیدی توی پلتفرمی که داریم پخش میشیم توی یوتیوب، که در ظاهر ابتدا اگه مخاطب عوامانه بهش نگاه بکنه متوجه پشت پرده اینا نمیشه، یعنی نمیفهمه چه خبره. یعنی با چشم غیر مسلح تو این حوزه کار نکرده باشه، پشت جلو دوربین نشسته باشه، تبعاتشو نده، نمیفهمه چی داره رخ میده. ولی یکم که هوشیارتر بشه به یه سری چیزا برخورد میکنه. برنامه پربازدید دیدیم تو همین اواخر، رپر تو شرکت کرده و اصلا دیگه متوجه این موضوع هم شده که خب این بازدید میگیره، عملا رسما داره استفاده ابزاری میکنه از رپرها. چندی پیش من یه برنامه دیدم که دو تا رپر اگه اشتباه نکنم اینا آشتی کنونشون بود. بله. مثل این میتینگی بود که خب مثل میتینگ های رپرها که داشتن رپ میکردن و یا آدمایی هم بودن اونجا داشتن لذت میبردن. حالا در عموما خیلی جذابم هست برنامه، خیلی مشکلی من با این موضوع ندارم. ولی یه چیز عجیب من دیدم تو اون برنامه.
تعداد زیادی خانومم تو اون میتینگ بودن. برنامه تو یوتیوب پخش میشد. بله. همه حجاب داشتن. این چی به من میگه؟ این به من تولید کننده محتوا یه چیزی میگه. چی میگه؟ چیزی که به من میگه اینه که یک نسخه تلطیف شده ای از برنامه صدا و سیمایی اینجا داره اجرا میشه. با اینکه این محدودیت ها بالای سرش نیست، اما داره ذیل این ضوابط رفتار میکنه و بازدید میگیره. به درست میگه، بهش میگن صدا و سیمای مخملی. آفرین. یکم راجع به صحبت کن. البته اگه دوست داری. دیگه گفتی. نه خب بازش تا اینجا رو من تیکه گفتم. تیکش کردی. تمام که داغون شد. حالا میگی چی بگم من دیگه؟ الان من فقط باید بذارمش رو گاز بپزه. همه چیز رو خود گفتی دیگه. ببین اینم باز بهره کشی از رپه. حالا یه مدت بت بود، حالا الان صدا و سیمای مخملی اومده این بهره کشی رو میخواد بکنه. این که این بهره کشی من میخوام با فکر توهم توطئه‌ای پیش نرم، نمیشه. نه نمیشه. اینو که من میبینم دیگه نمیشه. حالا مثلا طرف میگه که بچه‌ها اگه میشه روسریاتون رو سرتون کنین، دوربین داره روشن میشه، ما رو میگیرن. خب اگر که قرار باشه خلاف چیزی که جامعه داره زیست میکنه رو تو نشون بدی، پس مسئولیت اجتماعی نداری. مسئولیت اجتماعی نداری که هیچ. تو یک کارمندی هستی که فقط اون سازمان سفیر یوتیوب شده. دقیقاً. اون سازمانی که از علتی که با هزار میلیارد بودجه سالیانه صاحب هیچ چشم بازی نیست، دلیلش اینه که برای یک سلیقه محدودی فقط اومده مخاطب کل جامعه ایران و 5% از جامعه ایران فرض کرده. حالا به غیر از بحث ورزش و فوتبال که حالا خیلی هم دیگه توی تلویزیون اینترنتی دارن نگاش میکنن، و این ریزش بعد از هزار میلیارد تومان پولی که تزریق شده یک فاجعه ایه. و من میتونم راجبش صحبت کنم چون منم ایرانیم و تو هم ایرانی و اون بودجه از جیب من و تو رفته و ما هم توش سهم داشتیم. ولی جوابش چی شده؟ جوابش یه چیز افتضاحی شده که امروز به این درجه رسیده که یک سری از این حالا بچه‌هایی که بچه بودن خودشونو فرزند صدا و سیما میدونن، اصلا بهشون یه مأموریتی شاید دادن که بشن سفیر مخملی صدا و سیما در پلتفرم‌های غربی و اینجاش جذابه و برای من خیلی عجیبه. پلتفرم‌ها رو فیلتر میکنن، بعد توش سرمایه گذاری میکنن، بعد برش محتوا تولید میکنن، بعد میان هزینه میکنن. آخه چی جوری ممکنه همچین چیزی؟ اگر تو باور به رقابت داری که میخوای حضور داشته باشی که داری، چرا فیلترش میکنی؟ اگر باور نداری چرا توش محتوا تولید میکنی؟ جواب دارم براش. من جواب برای این دارم، به خاطر اینکه میدونه که اونجا تو این کامیونیتیه، مثلا تو یوتیوب فارسی یه 2 میلیون بیننده هست، 2-3 میلیون بیننده هست. خب بله. که منو نمیبینن، من صدا و سیما رو نمیبینن. بله. خب چون حوصله‌شو نداره من بیارم مثلا تو گزارش فوتبال جملات نقض براش بگم، نمیبینه، منو نمیبینه. خب میره اونو میبینه. بله. خب من اونا رو چجوری همونجا جمع و جور کنم؟ اونا رو هم زیر چتر خودم بگیرم؟ اینجوری که خب من فلان مجریمو میفرستم بره تو یوتیوب، یه برنامه اونجا تولید کن، چیکار کن، اینا چی گوش میدن؟ رپ گوش میدن، نمیدونم فلان گوش میدن، بیا رپ فلان رو برو دعوت کن ورده بیا. چقدر پول میگیره؟ بیا این پول اینم ببر بهش بده، وردار بگیره بیاره. خب حالا بهش آشتی کنونم براشون راه بنداز. فقط ذیل قوانینه. من روسری کسی از سرش در نمیاد. این دیگه من اونو میفهمم، اونی که دستور اینو رو میده رو میفهمم. مخاطبم حق میدم خیلی متوجه این چیزا نباشه اگه عمومی نگاه میکنه. آره دیگه دوست داشته میره آشتی کنون ببینه، دوست داره اون رپرشو ببینه، اون رپره نمیتونه رو استیج نمیتونه بره براش بخونه، حالا یکی میاد این میتینگو میذاره براش دمش گرم، حالا آره. میبینه، دوست داره ببینه، اونو میفهم. ولی من اونی که این برنامه رو تولید میکنه نمیفهمم. یعنی اونو اگر من یه روز بشونم روبروی خودم، شوخی موخی نداریم، بیشوخی دارم میگم، یک تومار سوال دارم که چه شکلی میشه همچی چیزی. تو چطوری اگه این کارو میکنی بعد دخترم میاری اونجا، خانوم ها میان اونجا تو اون میتینگ شرکت میکنن، اینا شما سلکت میکنی، بلیت که نمیفروشی که. آره.
و به اینا میگه خب من دارم دوربین رو روشن میکنم رو سرتون کنین. چرا؟ چون دارم ذیل فلان قوانین برنامه تولید میکنم، ذیل فلان قوانین تو پلتفرمی دارم کانتنت تولید میکنم که غیر قانونیه طبق همون قوانین. دیوونه خون است رسما. یعنی چی؟ و سوالم اینه که چی میشه اون رپره به این تن میده؟ پول. حالا یه آشناییت دورادوری من دارم با بچه‌ها و با خود محمد رضا، دوستی با هم نداریم، یعنی به عنوان همکار چند بار هم دیگر دیدیم. پول و بهش حق میدم، چون بهش حق نمیدم بره توی همچین برنامه، یا بهش حق میدم که به خاطر پول از یه سری چیزا بگذره، به خاطر اینکه به اندازه که دنبال شهرت بود و دنبال دیده شدن بود، به همون اندازه باید پول در می آورد که نیورده. میدونی چی میگم؟ و شرط زندگی توی ایران واقعا سخته. برای هنرمند خیلی سخته. نگاه نکن حالا این همه آدم میان زیر پستش مثلا اظهار لطف میکنن بهش، اگه یه روز کره خونش مثلا جا به جا بشه، خودش و زندگی تو تهران واقعا بیرحمه. و خب یه آرتیست هم دوست داره که بدونی برج داره دیگه. آرتیست شهروند معمولی که نیست، یه سری لباسای خاص داره، یه سری سفرهای خاص داره، باید سبک زندگیش ویژه تره و برج داره زندگیش بابت پوله. و من تو این زمینه با اینکه تاییدش نمی کنم بهش حق میدم. برای من سوال هست که چرا باید این کار بکنه، ولی میفهمم تو هم چی میگی، ولی بری از مسئولیت نمیدونم. نه خب اون فرد رو، خب هر کسی که حواسش جمع نیست رو، بله. نه فقط محمد رضا رو. کار جذابی هم ارائه میده، بسیار هم طرفدار داره. من امیدوارم که آرتیست‌ها همه تو ایران واقعا بتونن پول در بیارن، واقعا. چون یه کمی که از منظر اقتصادی دستشون باز میشه، اصلا تازه میتونن خودشون رو نمایش بدن، درگیر هزار تا نگرانی نیستن. همه اینا رو درک میکنم، میفهمم این چیزا رو، ولی بری از خطا هم بری از مسئولیت هم تو این زمینه نمیدونم، چون تن در میدن. و وقتی که تن در داده میشه به این موضوع، شاید هم اینجوری فکر نمیکنن، شاید هم انقدر عمیق فکر نمیکنن. اجازه بده نپذیرم. من اگر جاش بودم، اگر دستوری مبنی بر انتخاب پوشش، اگر یه دختری اومد اونجا خودش رو سری گذاشت، نه اون که با خودشه، ولی غیر ممکنه شما تو یک میتینگ اینجوری، تو میتینگی که داره رپ توش انجام میشه، رپ توش خونده میشه. من میترسم حالا بعدا این حرفم مثلا یه گستردگی توی اینترنت پیدا کنه که امیدوارم اتفاق نیفته که برن دخترها رو دونه دونه پیدا کنن که بگن ما خودمون دوست داشتیم حجاب بزنیم. اتفاق میفته، وایرال بشه. صدا این شکلیه کلا. آره فردا احتمالاً مثلا همین برنامه هم این کارو باش میکنه. آقا ما عاشق این پوششمون هستیم، به شما چه ربطی داره؟ ما تو دهن استکبار جهانی میزنیم. یا احتمال داره این شکلی شه. برای همین یه سری ملاحظاتو در نظر میگیرم، نمیخوام تندی کنم، در صورتی که نه آخه اونا تقصیر ندارن که. آره نه، ولی میگم آرتیسته که اگر شخصا اونجا بودم، اولا که حالا اگه خودم دعوت میشدم که نمیرفتم هیچ وقت، چون حالا تفکرات خودمو دارم. ولی اگر پامو میذاشتم اونجا و کسی به مخاطبی که اومده منو ببینه میگفت مثلا این کارو بکن یا اونو سرت کن یا حتی سرت در بیار، فرق نمیکنه. جفتش دستوره دیگه، چه فرق میکنه؟ اگر با این از میکروفون به روش دیگه استفاده میکردم، نه دیگه دست نمیگرفتم بخونم. داشتی فکر میکردی که داشتم که منظور اینه که فوش میخوام بدم، چی میخوام بدم؟ گفتی به روش دیگه، چون باید خود مخاطب میتونه فکر کنه که مثلا روش چیه. شاید مثلا مثل کارد بکنتش تو شکم. نه تیز نیست آخه دیگه میکروفون دیده دیگه اینا. سانسورمون نکنی میذارم. برگردیم تو داستان. دلت میخواد کنسرت داشته باشی یا نه؟ آرزومه و کنسرت داشته باشم با این چیزی که تو ذهنمه فرق میکنه. یعنی
میتونم کنسرت داشته باشم، ولی اون چیزی که آرزومه تو ایران دارم میگم. آره چون مثلا من نمیگم حالا بچه که این کار میکنن واقعا حمله بر توهین نبینن، ولی تو خودم نمیبینم بتونم رو استیج کلاب مثلا استانبول یا دبی یا چه میدونم تورنتو، میگم من اونا رو بهشون توهین نمیکنم، واقعا هم اصلا دلم میگم و همون چیزایی که گفتی چاره‌ای ندارن. آره. اصلا اون حسی که من یه بار با فکر کنم با پاشا داشتیم صحبت میکردیم، پرسیدم ازش اولین باری که شناختنه چه حسی داشتی، چی بود، بعد خودم رو گفتم که بنده خدای توی وضعیت خیلی عجیبه، من توی سرویس بهداشتی یکی شناخت روم نشد برم دستشویی برگشتم کلا. اصلا تو موقعیت بدی بود، یعنی یه لحظه اونجا من ول کردم، مثلا تو وسط جاده هم بودیم. یه حس خیلی خوبی میده که آدم یه لحظه ببینه روی یکی تأثیر گذاشته و بعد اون آدمو جلو چشمش ببینه که باهاش همراه باشه. بنابراین یه بخشی اون پوله که گفتی اون سر جاشونو میذاریم کنار، ولی این استیجایی که قاعدتا شأن اون آرتیست رو نداره ولی آرتیست حاضر میشه بره روش و بخونه، فکر می‌کنم که بخشی شاید برای این باشه که دلشون هم نوایی با مخاطب خودش هم بخواد. 100%. ولی خب من حالا الان خدا رو شکر به لطف خودم، خانوادم و شرایطی که توشم دستم به دهنم میرسه، ولی واقعا نمیتونم کسی رو که توی شرایط سخت قضاوت کنم. حسم اینی میگه که اگر شرایط مالی خوبی نداشتم از گوشنگی میمردم هم نمیتونستم برم رو استیج های کلاب و نمیدونم اینجور شا. بر همین اعلانش کنم یه موضوع شخصیه در اصل. اون اجرایی که آرزوشو دارم همون کاری که پرستو احمدی تو ایران کرد، ولی با مخاطب فرضی نباشه ها. با مخاطب و با هنرمندای خانم. دوست دارم اولین کنسرتی که تو ایران دارم با هنرمندای خانم باشه، یعنی از ته دلم واقعا اینو دوست دارم، یعنی همکاری باشه بین ماها، یعنی استیج مشترک. فکر می‌کنم بعد این سوالو از خانم‌ها می‌پرسیدم، بعد یه هنرمند خانم دعوت بکنم بدونم واقعا حس و حالش چی از این وضعیت. خیلی غم انگیزه. یعنی قشنگ ناراحت کننده هم هست، یه جایی هم نمیشه باش کاری کرد، ولی شبیه یک رانت عمل میکنه دیگه، شبیه چیز دیگه. مثلا چجوری بگم، یه زخمیه که اینا هر از چنگایی هم سرشو باز میکنن متاسفانه. یعنی ما با بدبختی این زخمه رو یعنی میبنده خودش دیگه، نمیخارونیمش و اینا، بعد یهو نمیدونم چی میشه، دوباره کی از کجا یه دستوری میده و اینا دوباره اون زخمه رو باز میکنن و الان هم زخمش تازه است. مثلا من چند وقت پیش یه پستی هم توی صفحه خودم گذاشتم که اسمشو میذارم سندروم پوسیدگی افکار، که تو به زور میخوای بر ضد جامعه عمل کنی. میشه همچین چیزی؟ ما این همه هنرمند خانوم سطح بالا داشتیم تو تاریخ معاصرمون، نمیتونی جلوشو بگیری که آخه جلوی مثلا به قول یاسر توی یکی از آهنگای قدیمیش میگه جلو آتش فشان نمیشه با برف بست. این دیگه داره میقوله آقا نمیتونی خودتو بکش، نمیتونی تو جلو این جریان نمیتونی بگیری. این هنرمندان سرزمین اهورایی ما راهشون رو پیدا میکنن. حمله به اون فجیعی تازی‌ها رو دووم آوردن، از تو دل شاهنامه باقی موند. اچه چی کار داری با اینا؟ تو 2025 1404 ما واقعا داریم به این چیزا فکر میکنیم و درگیر اینجور چیزاییم. به این شک ندارم دخترهای ما، دختر خانومهای ما از سر لجبازی با حاکمیته که شاید حتی الگوهای پوشش غربی رو برمیگزینن اکثریت. شما الان میگی نخون، نپوش، یعنی بپوش، اون کارو بکن، این کارو بکن، اون کارو بکن. شما دختر تو خونه نداری مسئولین محترم. حستون چیه نسبت به این که اینقدر میخواین یه جنسیت رو ذلیل نشون بدی؟ شما با دختر خودتون هم آیا اینجوری زورتون میرسه به اون دختره که رفته کانادا، دختر خودت که رفته کانادا این حرفا رو بزنی؟
چرا باید یه جوان در انتها براءت میجویه از فرزندش. چرا اجازه نمیدی تو وطن خودت اون دختر ایرانی که داره یک آوازی رو میخونه، تصورش میکنم همون کاری که پرستو احمدی کرد جلوی کلی آدم، اون چه شب به یاد ماندنی بود، چه اجرایی هم کرد، اون چه شب به یاد ماندنی. حالا همونم 1000 تا حرف راجعش زدن، این خودش وصل به اون بود، این اینجوری شد. اون که اصلا دیگه خیلی حرف عجیبیه، چون باعث میشه اون فعال مدنی هم دستشو بده تو، یعنی احساس بکنه من دارم برای کی هزینه میدم. نه من به شما گفتم سانسور سیستماتیک و سانسور نرم، صدا سیمای مخملی، اینا هشدارهای جدیدیه که شما باید اتفاقا، من میگم عدو شود سبب خیره. خب مخاطبو به فکر وامی داره، به تحلیل وامی داره. یعنی یه چیزی میذاره جلوش، من و تو هم که نشستیم اینجا و کسایی مثل ما که راجع به این قضیه حرف بزنن یه چراغی رو روشن کنن، شما اتفاقا باعث فکر بیشتر میشی، داری سیستماتیک این کارا رو انجام میدی. یه مدتی کارایی داره، بعد از یه مدت مخاطب باید بشینه فکر کنه این الان دارن این برچسبو میچسبونن به خانم فلان، از چه زاویه‌ای دارن این کارو میکنن. از اون روز دیگه باید بترسی که اون یه دونه مهره نیم سوزت هم بسوزه. در رابطه با این پوشش هم که گفتی، البته یه موضوع رو من منشن بکنم، حالا من اون نگاهو ندارم که حتما نمیدونم چون الگو میگیرن از پوشش غربی بده یا خوبه یا فلان. منم نمیگم بده، من میگم پوشش بهتر داریم. الگوی در دسترسشون اینه دیگه، الگویی که در دسترس داره اینه و انتخابه خب ولی مقوله اینه که وقتی که این مسئله، این محدودیت برداشته بشه، خود عرف خودش تشخیص میده که چی کار باید. حرفم اینه، چون از حالت لجبازی میره بیرون. اصلا این نیازی نیست که این دستور داده بشه براش. و تو وقتی دستور میدی برعکس عمل میکنه. ای کاش تو اینو بفهمی، تو برای چی داری این دستور رو میدی؟ برای اینکه طرفدارات بدونن سنبت پرزوره؟ آخه نیست دیگه، اونم تبدیل پاشنه شده سنگر دیگه. بعضن به یه نقطه عجیبی رسید. میگم من با مخاطبم که مثلا توی پرژن پوئتری هم دارم، مثلا مثنوی تحلیل میکردم و فلان اینا، مخاطب مذهبی هم قطعا داشتم دیگه، و با اون نگاه حالا یه مقداری از شریعت فاصله گرفته رفته سمت طریقت و اینا. همین مقوله رو دارم، میگم وقتی شما ساختمون دینو، اصلا ساختمون این نه فقط دینو، حالا این تئولوژیکه، ساختمون ایدئولوژی رو اینقدر بزرگ میکنی که تو همه جا حرف برای زدن داشته باشه، تو همه چیز دخالت بکنه، یک منتقد یه سنگو برداره به هر جا پرت کنه میخوره به این ساختمون. این یه نمونهشه. یعنی تبدیل شده به یه همچین آشوبی که حاکمیت، حالا من میفهمم به چه نقطه‌ای رسیده، نقطه خنده‌داری هم هست، میخواد بیاد عقب ببینه خب من اگه الان برم عقب، مردمو که ندارم، که من سرمایه اجتماعی که ندارم، این گروه هوادارانی هم که برای خودم دست و پا کردم که اینان، بعد اگه من یه قدم برم عقب اینا هم که سر من هوار میشن، که خب من چه غلطی بکنم؟ بنابراین تو خودشو نمیدونم، باید یه غلطی بکنه. ببین خودشو تو موقعیتی قرار داده که دیگه نروه پس داره، نروه بی سر این موضوع دیگه. تمامیت ارضی کشور، ببین منافع ملی کشور نباید به بازیچه گرفته بشه. وقتی سر چیزی داری صحبت میکنی که اون اول خودت نقدش کردی، منافع ملی کجا؟ منافع ملی من فکر نمی کنم اصلا تفکر ملی باشه، من فکر میکنم تفکر بیشتر امتیه، ملتی نیست. اصلا ملی مگه میشه شما به منافع ملی فکر بکنی؟ توی چند دهه کشور به این نقطه برسه آب نداره، تو زمستون برق نداره، حالا تو تابستون باید بشینیم نگاه بکنیم. آره. ذخایر گاز داره، بعد از این ور دوباره برق نداره، بعد همون گازه فشار نداره، بعد توسعه نداره، بعد ارتباط نداره، بعد اسم ورشکستگی مفرط هم گذاشتن ناترازی، با کلاسش کردن. من انقدر این چند وقته، من چون اخبار سیاسی رو من دنبال میکنم، پرتکرار ترین کلمه توی گوشم ناترازی الان. بعد نگاه میکنم میگم کجا ترازید، کجا شاغولید، کجا میزونید؟ خب اتفاقا احتمالاً وضعیت تراز از نظر اونها اینه که برای شما ناترازه، شاید مثل انسان ترازشون. راجع به خانوما صحبت کردی، به اینم بپردازیم که به عنوان بخش آخر گفتگومون، این که
خانوما امکان ندارن بخونن تو ایران بله. و هنرشون رو بروز بدن. نوازندگی میدونم رو استیج خیلی جا جلوش رو میگیرن. بله. این یه ور ماجراست موئر که چقدر رقت انگیزه، اصلا نگاه نمیشه کرد بهش. اصلا باورم نمیشه که ما الان داریم تو سال 2025 با هم صحبت میکنیم و داریم راجع به همچین موضوع مسخره‌ای با هم صحبت میکنیم که نیمی از جامعه حق خوندن نداره. صداش فلانی رو یه جوری میکنه. اینکه حالا فلانی یه جوری میشه با صدای این، مشکل از فلانی که یه جوری میشه نیست، مشکل از اونیه که داره میخونه. آره چرا صدا تو من یه جوری میکنن، مشکل من نیست که یه جوری میشه. اونو بذار کنار، میری توی اینستاگرام، تو شبکه‌های اجتماعی، خانم صدا درجه 1 یه سری هنرمند، یعنی عشق میکنی. بله. بعد از اینستاگرام میای بیرون تیکت کنسرت میخری و میری روی استیج، آدمایی رو میبینی که از این سیستم فشل مجوز گرفتن که ما یک نوت سالم تو حنجره ندارن، یه دونه. بله. همه رو من نمیگم احتمالا مخاطب میدونه که من دارم چی میگم. یعنی همین الان که با هم صحبت میکنیم خواننده بسیار خوب داریم که همیشه کوک و جوست میخونه، همیشه نقد میکنیم، خوباش هم باید بگیم. آره یعنی من هر موقع در هر کجای جهان ویدیوهای بهنام بانی رو میبینم که داره لایو میخونه کیف میکنم، همایون رو میبینم کیف میکنم، قربانی رو میبینم کیف میکنم. راجع به اینا صحبت نمیکنم، راجع به اون دسته‌ای که فن پیج هم دارن خیلی صحبت میکنم. اینا چجوری میرسن اونجا؟ اصلا این چجوری اون رو قرار میگیره؟ همونطوری که مثلا یه وزیری که اقتصاد این مملکت رو 50 سال میندازه عقب میشه وزیر، اینا هم همونجوری میشن خواننده. رانت شرکتی که پشت اینا وای میسه. یعنی یه موضوع مافیایی پیچیده‌ایه که اونم باز یک مدل از ابتذاله و به نظر من اینا هنرمندای جبارهای روزگارن، یعنی آلت دست جبارها میشن. حالا این جبارها کیان؟ کسایی که حالا از این طریق دارن این صنعت رو میچرخونن، یه درآمد عجیب غریبی رو کسب میکنن از این طریق و اینا یه جورایی قناری تو قفس اون جباران. کاش شب قناری میخونه. شلاقای تو قفس اونا. آره. ولی خوشگلن دیگه. یعنی مثلا موهای لخت بلند اینجوری دارن یه سریاشون مثلا ریشای خیلی خوشگل زئوستور دارن. یعنی دیزاین شدن که جبار پولو بزنه دیگه. یعنی کش حرف اولو زده، چون جبار هزینه کرده که اون خوشگل شه. یه ارتباط عجیب غریبیه دیگه. من مخاطب کم سن و سالم میدونم که سرمایه‌گذاری میکنن، فکر دیگه میکنن. مخاطب نیست، اون هیپنوتیزم شده. نمیدونم، ولی معمولا هم کم سن و سالن. خب من چیزی که دقت میکنم چون دسترسی راحت تره دیگه، راحت تره. من رو خوشگل بودنه چیه؟ مثلا برم عشق که گفت عشقم شاید با من باشه مثلا و جیغ میزنه و اون دیگه فکر کنم همه جای دنیا، حالا نه به این میزان از ابتذال و درب داغونی، ولی همه جای دنیا اون صنعت داره کار خوشو میکنه دیگه. یعنی چه تو فیلم چه تو اون هست، ولی خب دیگه رانت نداره دیگه. نداره، ولی خب مثلا میدونی اونم باز تأثیر فشار که بیش از اندازه میشه. این طبقات اجتماعیش قبول میکنن، بیشتر دارم از بعد رانتیش صحبت میکنم. و رانتیش که دیگه وحشتناکه. چون شما تو جامعه آزاد، من گفتم من مخالف سرکوبم. یعنی اون همون آدمه که ممکنه هلیکوپتری هم بزنه، اون باید بخونه، اون باید کارشو بکنه. اگه مخاطب داره و میفروشه، کارشو باید بکنه. مخاطبشو داره، تا اون مخاطب اون سن رو رد میکنه، بعد متوجه میشه که این اسمش چی بودی مثلا. من خیلی مثلا چه جوری من رفتم پول تیکت کنسرت اینو دادم، اشکالی نداره. اونم باز مثلا همون تجربهشه. اونو میذارم کنار. ولی اگر دیگه اون رانتی بگیره که بیاد اونجا بخونه، مثلا اگه تو اون کشور خانومی دلیل رانته باز برمیگرده به این رفت و برگشتی. یعنی میخوام بگم سرکوبه، چون از نهاد بالا بوده. اینا محصولن، اینا حاصلن، اینا خودشون هیچی نیستن. معلولن، میخوای بگی علت نیستن. حرفم اینه که امروز ما به جای اینکه تمرکزمون رو بزنیم روی این که اینا هستن، اینا که هستن قارچ.
سبز میشن تا دلت بخواد. یعنی همین امسال 10 تا، سال دیگه میشن 50 تا. خب چون رانته داره گسترده تر عمرشون میشه، کوتاه ولی تعدادشون زیاده. نه اصلا پوله داره گنده تر میشه هی هر روز. خب و سالن ها دارن مجلل تر میشن و تالار تر میشن. از همین باب من کاری با اونا دیگه ندارم. میگم یه آدم باهوشی بیاد تو همون مارکت پاپ، بیاد یه حرفایی رو بزنه، همونجور دو پهلو مثل سعدی که گفتی، حافظ ببخشید، مثل حافظ که گفتی، یه حرفایی رو بزنه، مسیرایی رو بره که اون اتفاقه توی همون ژانر بیفته. یعنی از اون ابتذاله یه چکی درست کنه و بزنه تو گوش اون مخاطبه که اومده. احساس میکنم الان تو اونجای ماجراییم که باید اون آدما پیدا بشن. به نظرم میاد که دارن پیدا میشن. البته یه بخشش که بازم میاد شکل عقل کل نگیریم، اینجا نشستیم حرف میزنیم نه من خودم کمترینم، خودمون سنمون که پایین بوده احتمالاً همین الانم همین الانم اصلا هیچ ادعایی نیست. ولی مقوله اینه که کماکان بیشتر روی سن کم حساب میکنن، چون هوادارانشون کم سن و سالتر هستن، پول عجیبی رد و بدل میشه و اینکه بیشتر منو از همه چی بیشتر رانته اذیت میکنه. اینکه اینا اگر میرسن جای این آدمه، چیزی که اذیتم میکنه اینه که جای این آدم رو اون استیج نیست. اگه خودش طرفدار داره، حالا اون بخشی که جوانتر دانش موسیقایی نداره، اینم باز مشکل آموزش پرورش ماست که بچه موسیقی آموزش نمیدن، از کودکی این گوشه پرورش یافته رشد نمیکنه و وقتی که بزرگ که میشه هم این همین وضعیت هست. یعنی هر چیزی که وزن داره به نظرش آهنگ به نظر میرسه و اصلا درک دقیقی از سولفژ و اینا پیدا نمیکنه، حتی نه به شکل آکادمیکا، به شکل سمعی. ولی اون میتونه کارشو بکنه. مخاطب کم سن و سال هم داره، اوکی بره هزینه میخواد بکنه اونو ببینه، بعدن خب برمیگرده سنش که میره بالاتر. ولی فقط اون چرا باید کارشو بکنه؟ مثلا اینه که اینو دیگه نمیپذیرم که اون کارشو بکنه، اون دختره تو خونه باید بشینه با گوشیش فیلم برداری بکنه، یه قطعه رو بخونه، شاید حتی بهتر از صاحب اثر، و برای همونم مؤاخذش. اینا رو دیگه نمیفهمم و به نظرم میاد که دیگه قابل کنترل نخواهد بود. من به عنوان سوال آخر، خیلی وقتتو گرفتم، اذیتم کردم، خیلی لذت بخش بود. قربونت برم. میدونم کم هم صحبت میکنی، خیلی به من افتخار دادی که اومدی فیوز. رپ مال خیابونه. بله. اومده تو استودیو. بله. بچه خیابونی یا استودیو؟ من از تو خیابون میرم استودیو. فکرمو سعی میکنم لحنمو به خیلی جا خیابونی نگه دارم، ولی فکر رو اضافه کنم به لحنم. یعنی میگم بهتر از اینه که بخوای بشینی برای نسل جدید با یه ادبیات خاصی صحبت کنی که شاید حوصله‌شو نداشته باشه، بیام باب میلش از ادبیاتی که حالا تا یه حدی که به خودم برنخوره، باب میلش اون فکر پشتمو، پشت ذهنمو بذارم توی افکارش. یعنی مثلا همون بحث دارو بیهوشی اسب است که هر کاری کنی اسب نمیخوره، یه ساندویج خوشگل که درست کنی یه دونه قرص بذاری لاش میخوره و تپ میفته. حتی من با مخاطب همچین کاری نمیخوام بکنم قطعا، ولی ایده‌مو اینجوری بهش ارائه میدم. الان حداقل طرز فکرم اینه که بیام از اون گندگویی، از اون ادبی صحبت کردنه، از اون یکم فاصله بگیرم، یه ذره باب میل اون قشر تاثیرگذار فعلی باشم، کنشگرای فعلی باشم، ولی خب حرفم بندازم دیگه. یعنی اون چیزی که دوست دارم و خیلی کم و گزیده اون وسط ها سعی کنم که بهشون منتقل کنم اگه موفق باشم. تو بچه خیابونی هستی، اوکی. 100%. یه نفر رو دعوت کن به فیوز. 2 نفر هم میتونم دعوت کنم. 2 نفر دعوت. فکر میکنم کسی که باید بیاد اینجا که از مواضع خودش هم دفاع بکنه و اینجا هم حرفش شد، که حالا به دعوت من و به لطف تو این برنامه رو انجام بدین، علی ضیاء. من فکر میکنم ازش دعوت میکنم که حضور آره حتما من استقبالم میکنم. البته انتقاد بسیار دارم، میتونیم یه گفتگوی چالشی با هم داشته باشیم، چون شاید مواضعی هم که ما میگیریم قاعدتا از پشتش خیلی چیزا رو ندونیم. حتما چرا که نمیتونیم بیا با هم صحبت کنیم. من از خودم که اشتباه اصلا کنم، دوست دارم که اشتباه کرده باشم و اینجا قانع بشم، ولی
حتما خیلی خوب اسم خوبی رو آوردی. امیدوارم که دعوت فیوز رو بپذیری. و اگه علیزیا نبود امیدوارم که نفر دوم دعوت رو قبول کنیم. مطمئنم میکنه. مهر دوباره ببینم جرأت داره نیاد. چرا یه جوری میگی انگار من چرا جرأت میکنه نیاد؟ بابا یه جوری میگن همه میترسن من هر کی دعوت کنم من علیزیا نمیاد. رو گفتم جرأت نکنه نیاد. یعنی اگر نیاد خودم به عنوان مهمون دوم میام. دلیل اینکه چرا نمیادم باید بشکافم اینجا. شوخی میکنم. نه شوخی میکنم. ببین چجوری بگم، احساس میکنم حالا این مدت من 7-8 ماه پیش شادی موسیقی پخش کردم، از اونجا بعد دیگه ساکت شدم تا اینکه حالا با کامبیز بودم و بعد افتخاری داشتم که اینجا باشم. احساس میکنم حرفای اینجا زدیم که کافی بود، ولی از سمت من همینجا دارم میگم، از سمت من هر موقعی که حس کردی موضوعی هست که من میتونم راجبش بشینم گفتگو کنم، با کمال میل منو داری. سپاس از محبتت. چون که میدونم و مطمئنم به مسیرت و اعتماد دارم به کاری که داری میکنی و خیلی خوشحالم از اینکه این مسیر رو انتخاب کردی با تمام سختی‌ها و چالش‌هایی که پیش و روت هست و مطمئنم که از پسشون برمیای. محبت داری. و خواهشم ازت اینه به عنوان یه مخاطب که اون یکی چنلم همین جوری پیش ببر. حتی آره دارن اتفاقا بهم اعتراض هم میکنن که پرژن پوئتری چی شد. چشم پرژن پوئتری چون یه ذره متفاوته نسبت به این. از به عنوان مخاطب دارم اونو میگم که اونو من میخوام دیگه ازت، یعنی چشم دیگه همه میخوان. آره و منم هستم هر موقع. سپاسگزارم از محبت کمال میل. سپاس از محبت. موسیقی برایت هم به زودی ببینیم. دم شما گرم. چاکری. جب دنیایی شد قلابی بود دوتی دست گرفت چه پشتبایی خوردن جماعت دوزاری دوستابی کن. ولی تو همین وضعیت هم استثنا باش. اینا از درون ورشکستن تو استثنا باش. گله رفت چپ تو راست برو موش نمیترسونه کماندو رو. اولاق شطور شیر نمیشه با شاف بلوف. ولی تو خود واقعی سره استثنا باش. این سوسون سورا رول مدلن همه استثنا باش. گشادی ضرب فنی زیر زجر تمرین دند سنگین. برو توی جنگ شخصی با دست تقدیر، یه دست جمشیر یه دست به افدیر. باید با این لاشخور و مرز ببندیمه. خیلی فرق داره اینجا قلم روی ببر وحشیه. قهرمان داستان پای هدف ها همه جور واسط. وگرنه لشکر اهل اول ماسمال مفره میگه هرچی بوده واسماس. من اواخ اینو پخی نمیشن تش استثنا باش. فله توهی و بی مصرف استثنا باش. باشو لا شردی لا عبال و سمی همش لاف و گافه داد و قاله خار و مار سطحی. یککشان فاصله است با آدم رو رد پات را برن. نقش دست ماست نباشیم اون روز مرگ رب فارس. افتاد تو همین وضعیت هم استثنا باش. ناامید نباش استثنا باش. یه لشکر قرقرو استثنا باش. همه عدیم پشت رو استثنا باش.